خیلی خوشحالیم از اینکه امشب در خدمتتون هستیم و مرسی از وقتی که گذاشتین. امیدوارم بعد از این یک ساعت و نیمی که با هم گپ میزنیم کمک بکنه بهمون که بتونین دید واضح‌تر و شفافتری نسبت به مهاجرت داشته باشین و برای تصمیم گیری که در ادامه برای مسیر مهاجرتیتون دارین بتونین واقع بینانه‌تر عمل بکنین. خب یه شرایطی که الان هست، دسترسی به اطلاعات خیلی راحت شده و خب این هم یه مزایایی داره هم یه معایبی. اینکه توی سوشال مدیا یا جاهای مختلف ما در برابر سیلی از تبلیغات و مطلب‌های مختلف راجع به مهاجرت و مسیرهای مهاجرتی قرار می‌گیریم و اینکه این قضیه رو خیلی مهم می‌کنه که ما این آگاهی رو داشته باشیم که چقدر این اطلاعات صادقانه هستن، چقدر نزدیک هستن به حقیقت یا فاصله دارن از حقیقت یا حالا صحبت‌های تبلیغاتی هن یا نه. و هدف ما این هست که بتونیم توی این یک ساعتی که با هم صحبت می‌کنیم راجع به یک سری مواردی که میتونه به ما کمک بکنه این آگاهی رو داشته باشیم برای تصمیم گیری مهاجرتیمون با هم صحبت بکنیم. چند تا بخش خواهد داشت صحبت امشب ما. از اول با این قسمت شروع می‌کنیم که اصلا برنامه مهاجرتی چیه و یه سری ترم هایی که توی ادبیات مهاجرت ازش استفاده میشه رو با هم صحبت میکنیم که آشناییمون بیشتر بشه با این فضا. بعد خب موضوع وبینارمون هست کدوم مسیر مهاجرت کاری مناسب تره برای من یا مناسب شرایط منه. پس میایم راجع به مناسب بودن با هم صحبت میکنیم. اصلا چی میشه که یک برنامه مهاجرتی برای شما ممکنه مناسب باشه یا نباشه، چه مواردی رو باید توی این بررسی در نظر بگیریم و در نهایت میایم راجع به انواع مهاجرت های کاری صحبت میکنیم، چه راههایی وجود داره برای مهاجرت کاری و چه شرایطی دارن، چجوری میشه براشون اقدام کرد و این موارد. شروع بکنیم با اینکه اصلا برنامه مهاجرتی چی هست. برنامه مهاجرتی یک سری قوانین و مقرراتیه که کشورها تعریف میکنن، یه چارچوب‌هایی که کشورها تعریف میکنن برای اینکه افرادی رو که مورد نیازشون هست، حالا چه تو فضای اقتصادی کاری اونجا، چه از نظر فرهنگی یا حالا هر دلیل دیگه‌ای که اون کشور مبدأ داره برای اینکه بخواد یک سری افرادی رو وارد کشورش بکنه، یه سری چارچوبی رو تعریف میکنه برای اینکه چه افرادی رو من نیاز دارم که بخوان بیان اینجا. یه قوانین و مقرراتی میذاره و برنامه‌های مختلفی رو برای پاسخگویی به نیازهای مختلفش تعریف میکنه. مثلا یعنی اگر شما بخواید یک کشوری مثل کانادا رو در نظر بگیرین بهش مهاجرت بکنین، کشور کانادا اومده بر اساس نیازهایی که داره یه سری مسیرهای مختلفی رو تعریف کرده و هر مسیر و برنامه مهاجرتی یک سری نیازمندی‌های خاص خودشو داره. یعنی شما باید یه سری شرایط خاصی رو داشته باشین که بتونین برین از طریق اون برنامه مهاجرت بکنین به اونجا. حالا اصلا این نیازمندی ها و واجد شرایط بودن به چه معناست؟ من یک چیزی رو توی سری قبلی که میوت بودم گفتم الان خدمتتون عرض بکنم. بیس صحبت ما امشب این صفحه‌ای که الان شما دارین می‌بینین پرزنتیشن ما یک نمونه ای از گزارش فرصت‌های مهاجرتی دیرکشن هست. کلش دیرکشن این کارو میکنه که بر اساس شرایط شما به شما میگه که شما برای چه برنامه‌های مهاجرتی واجد شرایط هستین و هدفش اینه که کمک بکنه شما بتونین از بین اون برنامه‌ها اونی که براتون مناسب‌تر هست رو انتخاب بکنید. به خاطر همین اگر خواستین میتونین حالا در طی این صحبت وارد سایت ما بشین. من آدرس سایت و یک کد تخفیف هم برای عزیزانی که شرکت کردن توی چت گذاشتم که گزارش خودتون رو دریافت بکنین. در انتها یه فرصتی برای پرسش و پاسخ خواهیم داشت با هم، حالا راجع به سوالاتی که از قبل دارین یا سوالی که اگر ممکن توی ریپورتتون باشه بخواید راجع بهش صحبت بکنین بفرمایید. آخر کار حتما یه بخش پرسش و پاسخ خواهیم داشت برای بررسی این موارد. خب برگردیم سر ادامه. با مفهوم برنامه مهاجرتی آشنا شدیم. حالا می‌خوایم ببینیم واجد شرایط بودن یعنی چی. یه اشتباه خیلی مصطلح و متداولی که هست اینه که ما معمولاً واجد شرایط بودن رو با شانس اشتباه می‌گیریم، اینکه ما برای یه برنامه مهاجرتی شانسی داریم یا نه. به خاطر همین لازمه که راجع به این قضیه با هم صحبت بکنیم. ببینید گفتیم هر برنامه مهاجرتی یک سری الزاماتی داره برای اینکه افراد بتونن از اون برنامه استفاده بکنن. الزامات از چه جنسی هستن؟ مثلا از این جنس که یه مدرک زبان خاصی رو داشته باشن، سطح تحصیلات خاصی رو داشته باشن، تجربه کاری، تمکن مالی، از این جنس چیزها هست که شما اگر اون شرایط رو داشته باشین واجد شرایط هستین که برای یک برنامه مهاجرتی اقدام بکنین.
اما بحث شانس بحث جدا و متفاوتی از این میشه. وقتی شما برای برنامه مهاجرتی اقدام میکنین، حالا دیگه بسته به اینه که عامل شانس اونجا مطرح میشه. بذارین اینطوری صحبتم رو بگم که تا موقعی که شما اصلا واجد شرایط نباشین برای یه برنامه مهاجرتی که اصلا شانس معنی نداره، یعنی شما هنوز اصلا نمیتونین براش اقدام بکنین. اما اینکه شما واجد شرایط باشین و برای یه برنامه اقدام بکنین هم لزوما به این معنی نیستش که شما 100% اون ویزا رو میگیرین. چون مثلا فرض کنید نمیدونم یه برنامه مهاجرتی هست که کلا ظرفیت این برنامه از کل دنیا مثلا 1000 نفره که بخواد بگیره و ممکنه هزاران نفر مثلا 3000 نفر برای این برنامه اقدام کرده باشن. بنابراین دولت اون کشور که این برنامه رو گذاشته میاد بررسی میکنه، بالا پایین میکنه حالا بین اونها اون افرادی که شرکت کردن و یه عده‌ای انتخاب میکنه. پس این دیگه میشه شما واجد شرایط بودین، اقدام کردین، ولی حالا اینکه شما جزء اون عده باشین یا نه میشه گفت به شانس بستگی داره. کارهایی هست که ما بکنیم شانس بره بالاتر، شانس قبولیمون بره بالاتر و اینو خب معمولا تجربه افرادی که تو این زمینه فعالیت کردن خیلی میتونه به ما کمک کننده باشه که بدونیم چی کار میتونیم بکنیم که شانسمون بیشتر بشه برای قبولی گرفتن توی یک برنامه مهاجرتی. اما لزوما همه عواملی هم که روی شانس تأثیر گذارن عواملی نیستن که در کنترل ما باشن. نمیدونم چقدر با فضای مهاجرتی آشنایی دارین یا نه. مثلا یه مثال بزنم، پروگرام استارتاپ ویزای کانادا سال 2018 2019 که باز شد، این پروگرام زیر 1 سال برای افراد جواب می اومد و جوابش اقامت دائم بود که افراد میگرفتن. حالا راجع به تفاوت استاتوس های مهاجرتی صحبت میکنیم با هم که اقامت دائم چه ارزشی داره و فرقش حالا با شرایط دیگه چی هست. ولی بعد یه سری عواملی پیش اومد که واقعا مثل بند فورس ماژور که تو قراردادها تعریف میشه از کنترل همه خارج بود. مثل کرونا شد، بعد نمیدونم افغانستان یه داستانی براش پیش اومد، جنگ اوکراین پیش اومد و همه این داستانها و همه اینا رو هم دیگه باعث شدن که این برنامه‌ای که زیر 1 سال اقامت دائم میداد الان به بیشتر از 40 ماه رسیده و هنوز تیم‌هایی هستن که 50 ماه 60 ماه گذشته و هنوز جوابی نگرفتن. این یه بخش دیگه از عواملی میشه، چیزای فورس ماژور که تو دنیای امروز هم متاسفانه کم نیست که اتفاق میفته و ممکنه اثر بذاره روی این که شما شانستون برای یه برنامه کم و زیاد بشه. و اصلی ترین چیز در نهایت این هستش که کسی که اصطلاحاً داره توی حالا اداره مهاجرت یا سازمان مربوطه تو کشور مقصد پرونده شما رو بررسی میکنه، اصطلاحاً بهش میگن آفیسر. آفیسرها یک خب چارچوبی دارن، اون رویه هایی هستش که توی اون برنامه مهاجرتی تعریف شده که باید اون چک لیست رو تیک بزنن که شما اون شرایط رو دارین یا نه. ولی در نهایت حق اختیار تصمیم گیری راجع به پرونده شما با آفیسره. یعنی ممکنه شما واجد شرایط باشین اما آفیسر مثلا تشخیص بده که شما نیتتون اون چیزی نیستش که توی پرونده گفتین یا نمیخورین به اون برنامه حتی با اینکه واجد شرایطشین، یا اصلا هر دلیل دیگه ای، مثلا اون روز مود خوبی نداره داره پرونده شما رو بررسی میکنه و این باعث بشه که شما به نتیجه نرسه اون برنامه مهاجرتیتون. پس خیلی خوبه که دیدمون رو نسبت به مهاجرت واقع بینانه بکنیم، بدونیم چه بخش‌هایی در کنترل ما هست. این در کنترل ماست که ببینیم برای برنامه واجد شرایط هستیم یا نه، مدارکمون رو درست جمع بکنیم و کامل آماده بکنیم، سعی کنیم پروپیمون هر چیزی که لازم داره اون برنامه رو بذاریم، جزء مدارک هست بذاریم براش، از افراد با تجربه مشورت بگیریم، سایت اداره مهاجرت کشورها رو چک بکنیم و از این طریق بتونیم یه پرونده کامل و شسته رفته‌ای رو ارسال بکنیم برای اداره مهاجرت. اینا چیزایی که تو کنترل ماست. ولی دیگه از اون مرحله که اینو فرستادیم واسه اداره مهاجرت معمولا دیگه میشه تسلیم و رضا و توکل کردن که نتیجه چطور بخواد پیش بره. پس خیلی مهمه، چون خیلی از اوقات توی تبلیغات میبینیم که میگن ویزای تضمینی 100% نمیدونم اقامت گرفتن مثلا 6 ماهه. اینا شاید همچین اتفاقهایی بیفته ولی یک روال مشخص نیست و همچین تضمینی نمیتونه تو دنیای مهاجرت وجود داشته باشه. خیلی از افراد بودن که واسه برنامه اقدام کردن و مثلا خونه زندگی رو فروختن، دیگه آماده شدن، چمدونا بستن نشستن برای اینکه بخوام برن و خب این خیلی میتونه فضای آزاردهنده‌ای باشه چون هنوز مشخص نیستش که آیا بشه یا نشه یا اینکه چقدر زمان ببره. پس خیلی مهمه که دیدمون واقع بینانه باشه نسبت به این قضیه. هر موقع جواب قطعی اومد اون موقع تغییر عمده‌ای تو زندگیمون بخوایم بدیم.
خب این یه توضیح راجع به واجد شرایط بودن و شانس. بیایم سراغ قسمت بعدی، راجع به مناسب بودن. حالا فرض بکنیم که ما واجد شرایطیم، مثلا حالا اونطور که توی این گزارش داریم می‌بینیم این برای 48 برنامه مهاجرتی از تو کل دنیا، از نمیدونم قاره‌های مختلف و کشورهای مختلف ما براش واجد شرایطیم. حالا آیا لزوماً هر چیزی که من براش واجد شرایطم برای من با توجه به شرایط خاص من و ترجیحات خاصی که دارم مناسبه، یا اینکه من بین اینها کدوم رو انتخاب بکنم؟ مثلا ممکنه من هدفم این باشه که فقط برم یه جایی بتونم کار بکنم پول در بیارم، این برای من اولویت باشه. خب بین دو تا برنامه کدوم میتونه این ویژگی رو بیشتر به من بده؟ یا مثلا برای من حالا الان صحبت میکنیم اصلا چه پارامترهایی رو ما باید در نظر بگیریم وقتی که میخوایم انتخاب بکنیم بین گزینه‌های مختلفی که داریم. یه سری پارامترها هست که خب پارامترهای جنراله، مثل یعنی اصولاً برای همه مهمه و اصولاً متاسفانه شاید خب هر جایی شرایطش اینطوری بهتر از این کشور مبدئی که ما الان هستیم توش متاسفانه باشه. مثل اینکه مثلا کیفیت زندگی چجوریه. کیفیت زندگی یه پارامتر کلیه که سازمان‌های جهانی میان اندازش میگیرن، یه میانگینی هست از یه سری پارامترهای مختلف دیگه، مثل وضعیت از آب و هوا و ترافیک و آلودگی گرفته تو اون کشور تا وضعیت اقتصادی و قدرت خرید مردم و همه رو با هم دیگه، میزان شادیشون، امنیتشون، همه اینا با هم دیگه یه پارامتری میشه به اسم کیفیت زندگی که خب کشورها امتیازهای مختلفی میگیرن براش. یه بحث دیگه، بحث حالا کلمه انگلیسی شاید یه خورده اینجا به ما بیشتر کمک بکنه متوجه بشیم پذیرش و ادغام مهاجران یکم دور باشه از اون معنی یا سخت باشه متوجه شدنش. ایمیگریشن اینتگریشن هست، یعنی شما به عنوان یه مهاجر چقدر اینتگریت میشین تو اون جامعه، چقدر میتونین تو اون جامعه مورد پذیرش قرار بگیرین وقتی که میرین، احساس تعلق بکنین به اون جامعه. حالا یه بخشیش از این قضیه برمیگرده به فرهنگ افرادی که تو اون کشور زندگی میکنن، یه بخش دیگهش برمیگرده به این که اصلا بعضی کشورها یه سیاست خاصی دارن برای مهاجران. مثلا چه میدونم ما تو ایران نفت داریم و یکی از چیزهای اصلی مونه و وزارت نفت داریم. کانادا وزارت مهاجرت داره، اصلا یعنی یه برنامه و یه سیستمی براش داره. ولی یه سری کشورها نه، مهاجرت خیلی اونطوری نیستش که براش سیاست‌گذاری خاصی داشته باشن، یعنی که مهاجرا وقتی میان اونجا چیکار بکنن، چجوری این ادغام فرهنگی اتفاق بیفته باشه. یه بخشی از این قضایا مربوط به این میشه. یه بخش دیگه چیزهایی که توی این امتیاز هست اینه که شما به عنوان یک مهاجر توی اون کشور مقصد چقدر فرصت برابر دارین با باقی افرادی که اونجا هستن به عنوان شهروند. یه بخش دیگه هم که تو دل این میتونه قرار بگیره بحث مسیر رسیدن به شهروندی هست، یعنی آینده شما چیه توی اون کشور وقتی که بعد از یه مدت بمونید. اینجا هستش که گفتم استاتوس ما، اینکه ما با چه عنوانی وارد یک کشوری میشیم متفاوت میشه. ما انواع مختلفی داریم. ماکسیموم حالتش، بهترین حالت این هستش که شما شهروند یک کشور بشین. شهروند یک کشور شدن یعنی چی؟ یعنی شما پاسپورت اون کشور رو دارین دیگه، هیچ فرقی حق و حقوق شما با باقی افرادی که اونجا هستن، اونجا متولد شدن نمیکنه. حالا از این یه خورده خفیفتر در نظر بگیریم، میشه یه مفهومی به اسم اقامت دائم. اقامت دائم حالا تو کشورهای مختلف ممکنه با ادبیات‌های مختلفی بهش اشاره بکنن. مثلا تو کانادا ما به اسم PR شاید شنیده باشین، میشناسیمش، پرمننت رزیدنسی. توی انگلیس به عنوان ILR میشناسن این مفهومو. توی مثلا اتریش رد واید رد کارت پلاس میگن بهش. اینا همه حالا ترمای مختلفیه که توی فضای مهاجرتی هست برای اینها، ولی مفهومشون یکی. اقامت دائم یعنی شما اجازه کار دارین، میتونین هر کاری که بخواین انجام بدین، میتونین از امکانات بیمه‌ای، درمانی، تحصیلی، همه چیز اونجا استفاده بکنین، ولی پاسپورت اون کشور رو ندارین و رئیس جمهور اون کشور رو نمیتونین بشین تا موقعی که پاسپورت اون رو نداشته باشین. یه درجه پایین‌تر هست و معمولاً اقامت‌های دائم اقامت‌های طولانی مدتی هستن ولی نیاز به تمدید دارن. مثلا اقامت دائم 5 سال است، شما باید هر 5 سال تمدیدش بکنین، یا 10 سال است، مثلا 20 سال است، شما نیاز به تمدید داره.
البته بعضی کشورها هم نه، اقامت دائمشون دیگه تمدید نیاز نداره. یه لول پایین‌تر از این میشه اینکه شما اجازه کار داشته باشین. یعنی مثلا شما وقتی که به عنوان یه نیروی کار میرین اونجا اجازه کار دارین، اما اقامتتون اقامت موقته، یه بازه زمانی محدودیه. تا موقعی که اون قرارداد کاری پابرجاست شما اونجا میتونین باشین. از اجازه کار برای اون کارفرمایی که تو قراردادتون هست برخوردارین، ولی برای مدت بیشتر حالا باید کار دیگه‌ای بکنین. پس اینا حالت‌های مختلفه. ما از اقامت موقت داریم تا اقامت دائم تا شهروندی، و یه فضای دیگه هم که هست، خب فضای اصلا توریستی و اقامت‌های کوتاه مدته که اون اصلا داستانش جداست. مثلا حالا تو فضای کاری اینطوری میشه که مثلا شما کنفرانسی هست، نمیدونم یه رویدادی هست، یه قراری با یه شریک تجاری دارین، میخواین برین یه جا ویزیت بکنین و بیاین، یه ویزای کوتاه مدت میگیرین، به عنوان توریست اونجا هستین، با اون ویزا اجازه کار ندارین، ولی حالا با هدف تجاری داخل اون کشور هستین. پس اینم مهمه که دقت بکنین اون برنامه‌ای که دارین میرین براش اقدام میکنین، این برنامه به شما چه استاتوسی میده، چه حق و حقوقی بهش، اگر شما اون ویزا رو بگیرین بتونین از اون طریق مهاجرت بکنین، چه حق و حقوقی رو خواهین داشت. و اگر حالا ویزا رو گرفتین رفتین اونجا اون حق و حقوق رو داشتین، آیا اصلا مسیری وجود داره برای شما که بتونین به شهروندی برسین، یا اینکه نه. مثلا کشورهای عربی بیشتر این مدلی هستن، مثل عمان و امارات، که شما میتونین اقامت‌های حالا 10 ساله و طولانی مدت بگیرین و هی تمدید بکنین، ولی عملاً اینکه شما بخواین پاسپورت اون کشور رو بگیرین چیز نشدنیه، یا خیلی شرایط خاص محدودی براش هست. در مقابلش اون سر طیف یه سری کشورهایی رو داریم که اصلا اصطلاحاً میگن پاسپورتشون رو میفروشن. شما با سرمایه‌گذاری که انجام میدین یه راست از اول کار پاسپورت رو میگیرین. خب اینا حالت‌های مختلفه و شما باید بررسی بکنین که برای شرایط شما کدوم مناسب تره. شما الان دنبال چی هستین؟ شما اینو میخواین که برین یه جا بتونین کار بکنین، حالا زندگی رو شروع بکنین، براتون هم خیلی مهم نیست حالا 5 سال طول بکشه، 3 سال طول بکشه، 10 سال طول بکشه تا به پاسپورت برسین، یا اینکه نه اصلا مثلا میخواین یه پاسپورتی داشته باشین بتونین راحت سفر بکنین جاهای مختلف. این موضوع چیه؟ پس اینو باید در رابطه با خودتون بدونین و تو راجع به کشور مقصد و اینکه چجوری هست شرایطش و اینکه اون برنامه به شما چه شرایطی رو میده، این آگاهی رو داشته باشین. یه پارامتر دیگه که باید در نظر بگیرین توی بررسی مناسب بودن یه برنامه یا نه، اینه که چقدر سریع، سرعتش چقدره، زمانه چقدر طول میکشه تا اینکه ویزا بگیرین. اون مثالی که راجع به استارتاپ ویزای کانادا رو زدم خاطرتون بیاد، برنامه اقامت دائم هست، ولی 50 ماه 40 ماه طول میکشه تا شما از لحظه‌ای که مدارکتون رو میفرستین تا موقعی که جواب بگیرین که آقا ما قبول کردیم پاشو بیا، یا اینکه نه قبول نکردیم، 4 5 سال طول میکشه. یه موقع هست شما میبینین چون هدفتون اینه که راحت‌تر به پاسپورت و اقامت دائم برسین، پس اون براتون میچربه به اینکه بخواین سری برین، خب این برنامه براتون مناسبه. یه موقع هم هست نه، شما بنا به هر دلیلی میخواین زودتر تکلیفش مشخص شه، ظرف مثلا 2-3 ماه ببینین که آقا شدنی هست این قضیه، جایی میتونین مهاجرت بکنین یا نه، و خب اون موقع باید بیاین سراغ برنامه‌هایی که معمولا زمانشون کوتاه‌تر هست. تا توی زمان هستیم یه نکته دیگه هم در نظر داشته باشین. منبعی که برای این هستش که مثل همه اطلاعات دیگه، منبعی که برای این هستش که بدونین چقدر زمان پردازش یک ویزاست، یعنی از موقعی که شما درخواستتون رو میفرستین به اون مقامات مربوطه، حالا اداره مهاجرت یا هر جایی، تا زمانی که تعیین تکلیف میشه ویزای شما، اینو میگن زمان در بررسی درخواست شما. این زمان بررسی رو خب سایت‌های خود اداره مهاجرت معمولاً اعلام میکنن بر اساس بکلاگی که دارن، نیروهایی که دارن و حالا اولویتی که دارن، مشخص میکنن مثلا این میانگین انقدر طول میکشه. اما باید در نظر داشته باشین معمولا این میانگینی که اعلام میشه بر اساس تجربه اون اداره مهاجرت هست یا هدفی که گذاشته. مثلا میگه آقا من هدفمه که ظرف 2 ماه اینو تعیین تکلیف بکنم، ولی مثلا ممکنه یه سکیوریتی چک بخوره به شما، یه بک‌گراند چکی بخوره به شما که این قضیه خیلی طولانی تر بشه یا اینکه نه خیلی سریع تر بشه. به خاطر همین منابع رو چک بکنین و منابع رسمی رو، برای اینکه بدونین چقدر طول میکشه، ولی برای خودتون یه تلورانسی در نظر بگیرین، خیلی دل نبندین بهش، خصوصا راجع به اون فورس ماژور و این چیزایی که پیش میادم صحبت کردیم. همچین چیزایی کم نیست تو دنیای امروز که ممکنه یهو اصلا یه قضیه کلا تغییر بده. مورد بعدی که باید توی ترجیحاتتون در نظر بگیرین که براتون مناسب هست یا نه، یه برنامه‌ای، اصلا بحث از نظر مالیه.
این جدا از اینه که شما واجد شرایط هستین یا نه. فرض بکنیم شما دارین یه مقدار پولیو و از پس یه برنامه برمیان، اما خب توی یه برنامه هزینهش بیشتره، یه برنامهش هزینهش کمتره. ممکنه یعنی شما با یه بودجه مشخص چند تا برنامه رو بتونین برین. حالا بسته به این که شما چقدر حساسیت مالی دارین و چقدر عاملای دیگه براتون مهمه، باید یه جوری بالانس بکنین اینا رو با هم دیگه. مثلا چه می‌دونم اگه برای شما خیلی مهمه که سریع باشه و مثلا یه راست نمیدونم پاسپورت بگیرین و اینها، معمولا باید هزینه بیشتری بکنین. اما اگر حساسیت مالیتون بیشتره، خب میتونین یه سری برنامه‌هایی که حالا یه خورده باقی شرایطشون مثلا با ویزای کار شما میتونین برین، یا مثلا زمانش طولانی تره و اینها، برین سراغ اونها، ولی خب هزینه کمتری بکنین بجاش. راجع مجوز اشتغال به کار تقریبا صحبت کردیم، ولی حالا من حالتهای مختلفش رو بگم بهتون. چند تا حالت داره. یه حالت این هستش که شما از لحظه‌ای که میرسین کشور مقصد اجازه کار دارین. یه حالت دیگه این هستش که نه، شما میرسین اونجا بعد بگردین کار پیدا بکنین، با کارفرما قرارداد ببندین، بعد برای دریافت اجازه کار اقدام بکنین. یه حالت دیگه هستش که نه، مثلا شما تحصیلی رفتین، اجازه کار محدود دارین، یه تعداد ساعت خاصی فقط میتونین تو هفته کار بکنین. و یه مورد دیگه این هستش که اجازه کار شما حالت محدود و غیر محدود داره. توی اصطلاح شاید شنیده باشین میگن open work permit یا closed work permit. اگر اوپن باشه، اجازه شما نامحدود باشه، شما برای هر کارفرمایی هر جا کار پیدا کنین میتونین کار بکنین، از مثلا مکدونالد گرفته تا کار تخصصی توی شرکت خیلی خوب، تا اینکه خودتون بخواید برای خودتون کار را بندازین. اما ویزاهای کاری که حالا موضوع امشب ما هم هستن، معمولا اجازه کار محدود دارن. یعنی شما یه کارفرمایی رو مشخص میکنین که میخواین بریم برای اون کار بکنین، ویزای شما به شما فقط این اجازه رو میده که شما برای اون کارفرما کار بکنین. بخواین کارتون رو عوض بکنین، بعد دوباره فرآیند ویزا رو طی بکنین، اقدام بکنین برای اینکه بخواین تغییر بدین. این چند تا پارامترهایی هستن که به طور کلی خیلی خوبه که شما در نظر داشته باشین توی بررسی بین کشورهای مختلف. و دیرکشن هم توی امتیازدهی که ما به برنامه ها داریم، این معیارها رو در نظر میگیریم. حالا بر اساس پاسخی که شما به سوالات میدین توی فرم ارزیابی ما سعی می‌کنیم این پارامترها رو در نظر بگیریم و بهتون بگیم که این برنامه چند درصد با خواسته های شما مطابقه. فقط باز یه نکته دیگه که باید مد نظر داشته باشی این هستش که توی دنیای ایدئال خب ما می‌خوایم که همه این چیزها رو داشته باشیم، بهترین حالتش هم داشته باشیم. یه کشوری بریم که کیفیت زندگیش مثلا بهترینه، مهاجرپذیریش خیلی بالاست، اصلا از اول هم به ما پاسپورت بده، اجازه کارم داشته باشیم، خیلی هم سریع بده و هزینه‌ای هم نکنیم. ولی تو دنیای واقعی متاسفانه خیلی اینجوری نیست. یه کلمه مناسبش نمیدونم چی، کلمه ترید آف رو اگه باهاش آشنا باشین، یعنی یه بده بستونیه بینش. یعنی لزوما شما نمیتونین همه اینا رو داشته باشین. گاهی اوقات بعضی از چیزها رو باید فدای یه سری چیزهای دیگه بکنین. مثلا اگه میخواین خیلی سریع باشی، شاید باید هزینه خیلی بالایی بکنین، یا مثلا اگر که میخواین حتما با اقامت دائم وارد کشوری بشین، شاید باید خیلی زمان طولانی رو صبر بکنین. حواستون باشه این داشتن این دید توی این زمینه هم به شما کمک میکنه که باز خیلی تبلیغات رو بتونید تشخیص بدین که چقدر از حقیقت فاصله دارن و چقدر وعده های الکی دارن میدن. یعنی اگر یه چیزی رو دیدین خیلی خوبه، همه چیشو خیلی عالیه، دوباره یه بررسی حتما بکنین. لزوما شاید به همون گل و بلبلی هم نباشه اوضاع توی واقعیت. و خب حالا همین اینا رو من گفتم، نمیخوام بترسونمتون از فرآیند مهاجرت. چیزی که شدنیه، خیلی آدمای زیادی تجربهش کردن، سخته ولی شدنیه. ولی هدف این هست که این آگاهیه به ما این کمک رو بکنه که با به دست آوردن اطلاعات مناسب و واقع بینانه کردن سطح انتظاراتمون بتونیم اون مدتی که درگیر این فرآیند مهاجرت هستیم رو راحت تر بگذرونیم و یهو از اینجا مونده از اونجا رونده نشیم. امیدوارم که حالا این توضیحات این کمک رو کرده باشه و اینکه بتونیم واقع بینانه ببینیم فرصت هایی که داریم رو. خب بریم سراغ قسمت بعدی صحبتمون. پس تا اینجا ما با هم دیگه راجع به یه سری ترم هایی که تو مهاجرت معنی دارن صحبت کردیم، راجع به معیارهایی که ما میتونیم بسنجیم چه روش هایی برای ما مناسب هستن صحبت کردیم. حالا میخوایم بریم مثلا راجع به مهاجرت کاری صحبت بکنیم.
مهاجرت کاری چی هست؟ مهاجرت کاری مهاجرتیه که هدف اصلی شما به عنوان کسی که میخواین برین کار کردنه. حالا دو حالته، یا شما به نیت این که میخواین یه تجربه کاری خارج از کشور داشته باشین یا حالا هر چیزی میخواین برین، یا اینکه نه شما میخواین مهاجرت بکنین، حالا میگین چی بهتر از این که خب هم کار بکنم هم مهاجرت بکنم هم بتونم یه کاری داشته باشم اونجا. بسته به اینکه شما نیتتون چی یعنی هدفتون چی باشه از مهاجرت کردن، چند تا مسیر مختلف مهاجرت کاری وجود داره، چند تا دسته مختلف. ما راجع به 4 دسته اصلیش امشب با هم صحبت میکنیم. یک دسته که متداول ترین دستش هست همون ویزای کار معمولیه. شما حالا یا جاب آفر اصطلاحاً بهش میگن، شما یه پیشنهاد کاری یه کارفرمایی پیدا میکنین توی کشور مقصد، درخواست ویزاتون رو ثبت میکنین، میرین اونجا تو اون کار مشغول به کار میشین. یه دسته این هست. حالا راجع به چند و چونشون که چجوری شرایطش با هم صحبت میکنیم. یه دسته دیگه دسته‌ای هستش که حالا دسته استعداد یا ویزاهای مهارتی میشه بهش گفت، که شما یه بک‌گراند قوی کاری دارین توی زمینه کاری خودتون و تحصیلی خودتون، حتی شناخته شده هستین یا دستاوردهایی دارین، یا حالا بنا به سیستم امتیازی اون کشور که امتیازهایی رو میتونین بگیرین. ببخشید. برای این دسته از ویزاها شما احتیاج به پیشنهاد کاری و جاب آفر ندارین. شما ویزا رو بهتون میدن، میرین اونجا، حالا دیگه میتونین بگردین یه کاری که میخوره به شرایطتون و مناسب حالتون هست رو پیدا بکنین. دسته دیگه که راجبش صحبت میکنیم، حالا این دسته شامل 2 تا بخش میشه که به هم تا یه حدودی نزدیکن. این هستش که شما میخواین یه کاری رو راه بندازین یه جای دیگه، حالا یا از جنس کارآفرینی یا از جنس استارتاپ. حالا راجب تفاوتش با هم دیگه صحبت میکنیم. یعنی شما به عنوان یک فردی که خودتون میخواین بیزینس رو راه بندازین، وارد یه جای دیگه میشین. حالا این میتونه این باشه که یه کاری رو راه بندازین، یه استارتاپی رو راه بندازین، یا اینکه اصلا جنس کاریتون مثلا یه هنرمندی هستین که میخواین برین فعالیت هنری بکنین توی یه کشور دیگه، جنس کارتون جنس کار خویش‌فرمایی هست. از این طریق میتونین برین که خب طبیعتاً باز این کارها هم نیازی به پیشنهاد کاری از کارفرما ندارن، چون شما خودتون کارفرما هستین عملاً. و دسته آخر که حالا فکر میکنم خیلی احتمالا مخاطبش توی این جمع نباشه، ولی جالبه که بدونین چون خیلی باب شده این روزها، این هستش که شما کارتون رو دارین ولی میخواین توی کشور دیگه زندگی بکنین. مثلا معمولا حالا میگم دور هست به خاطر اینکه کاری که تو ایران داشته باشی کفاف هزینه زندگی تو کشور دیگه رو نمیده، حالا مگر اینکه شما پشتوانه مالی دیگه ای داشته باشین، ولی بخواین کار همینجاتون رو حفظ کنین توی کشور دیگه زندگی بکنین. ولی اگه عزیزان برنامه‌نویسی باشن توی امشب، معمولا تو فضای برنامه‌نویسی بچه‌ها بیشتر این تجربه رو دارن که دارن با شرکت‌های خارجی کار میکنن. مثلا این شرکتی تو آمریکا داره باش کار میکنه، حالا این دوستمون میخواد بره مثلا از آلمان بشینه کارش رو انجام بده، از پرتغال انجام بده، حالا آلمان که البته اینو نداره، از یک کشور دیگه بره با اونجا کار بکنه. خب میتونه کارش کشور دیگه باشه، منبع درآمدیش جای دیگه باشه، ولی یه ویزایی رو بگیره که بهش اجازه اقامت توی اون کشور رو بده، بره اونجا زندگی بکنه. اینم یه دسته دیگه هست. حالا من با چند تا مثال راجع به هر کدوم از اینها دونه دونه میایم الان با هم دیگه صحبت میکنیم. این فضایی که الان اینجا میبینین فضای گزارش مهاجرتی دیرکشنه. شاید خودتون الان امتحان کرده باشین، دیده باشین گزارش شخصی سازی شده خودتون رو. این گزارش حالا بر اساس یه شرایط اون فرد هست. حالا من یه حالت تستی اینجا در نظر گرفتم از یه فردی که 30 سالشه، متأهل، زبان انگلیسیش نسبتا بد نیست، آیلتس 56 داره، آلمانی آشنایی داره و تمکن مالی 6 میلیارد تومانی داره و سابقه کاری هم به عنوان بنیانگذار استارتاپ داره، هم به عنوان برنامه‌نویس داره. یه شرایط کاملا فرضی هست من در نظر گرفتم، به خاطر اینکه می‌خواستم حالا برنامه‌هایی که واجد شرایطش میشه رو اینجا بیاریم با هم دیگه ببینیم که این آدم برای چه برنامه‌هایی میتونه اقدام بکنه، از روی اینها با هم دیگه صحبت بکنیم. قبل از اینکه واردش بشم فقط یه نکته خدمتتون بگم. این پارامترهایی که با هم دیگه صحبت کردیم که چی به شما نشون میده که برنامه براتون مناسب هست یا نه، این پارامترها رو دیرکشن با الگوریتم خودش در نظر میگیره بر اساس اولویت بندی شما. اینجا خودشون نشون میده که مثلا این گزینه تا 94% مطابق با اون چیزایی که شما می‌خواستین. حالا هر چی بیایم پایین‌تر، الان این سورتش بر اساس
امتیاز بندیه. هرچی بیایم پایینتر برنامه‌هایی که واجد شرایطش هستین، مثلا چه میدونم این برنامه هلند تا 64% مطابق خواسته های شما. حالا بر اساس اون چیزی که ما تو فرض تو تستمون در نظر گرفتیم جواب سوالات رو دادیم. حالا اگر برای خودتون رو خواستین ببینین، این حالت دیفالت بر اساس این امتیازات رتبه بندی شده، ولی اگر که شما بخواین از اینجا میتونین حالا ترتیب نمایش رو عوض بکنین. حالا اگر کشور مورد علاقه ای داشتین بر اساس اون، اگر بر اساس هزینه میخواین یا سرعت ویزا میخواین. خب پس این یه توضیح راجع به این فضایی که الان توش هستیم. بریم با هم دیگه راجع به اولین دسته صحبت بکنیم. به اولین دسته ای ما که متداول ترین دسته هست، حالا من بهش میگم ویزای کاری جاب آفر اصطلاحاً، راجع به جاب آفریا صحبت بکنیم. بیاین مثلا یه مثال از این رو بررسی بکنیم با هم دیگه. اینو اول بهتون بگم قبل از اینکه وارد دیتیل این مثال بشیم. جاب آفر رو تقریبا همه کشورها دارن، این نوع پروگرام رو، یعنی محدود به کشور خاصی نیست. کشورهای اروپایی دارن، کشورهای آمریکای شمالی دارن، کشورهای حتی خاورمیانه، این هیته خلیج فارس دارن، ژاپن و کره جنوبی اینها هم دارن این برنامه ها رو. و یه جور برنامه سرراستیه از این لحاظ که مسیرش خیلی مشخصه. شما یه قراردادی با یه کارفرمایی می‌بندین و خب شما کارتون مشخصه اونجا دیگه، خیلی ریسکی نداره برای اون کشور که بخواد بررسی بکنه حالا شما میرین اون کشور از نظر مالی میتونین از پس خودتون بهر بیان یا نه. میگه این کار داره اینجا، یعنی یه کارفرمایی داره اینجا حمایتش میکنه پس میتونه بیاد اینجا. از نظر فرایند مهاجرتی فرایند راحتی دارن، اما از نظر فرایند آماده شدن برای واجد شرایط شدن براش، سختی کارش اون قسمته. یعنی سختی کار این ویزاها میشه تو اینکه شما یه پیشنهاد شغلی پیدا بکنین تو اون کشور که بخواید بریم. حالا بیایم مثلا این مدل رو با هم دیگه بررسی بکنیم. این ویزا برای professionally experienced workers توی آلمان هست. به شما اقامت آلمان رو میده، نه به معنای اقامت دائم. این اقامت مثل اقامت موقت هست. اینجا ما بررسی کردیم که چه شرایطی لازم هست برای این برنامه. تمکن مالی برای برنامه حالا شامل یه سری ریزه هزینه هایی ممکنه بشه. هر برنامه مهاجرتی متفاوته. در حالت کلی برنامه های جاب آفری معمولا از شما تمکن مالی بالایی نمیخوان. خیلی برنامه های ارزونی هستن به شرط اینکه شما خودتون بتونین پیشنهاد کاری رو پیدا بکنین. حالا الان راجع به اینش صحبت میکنم. چه هزینه‌ای شما دارین؟ یه اصطلاحا بهش میگن اپلیکیشن فی هست، یعنی هزینه‌ای که شما باید برای بررسی درخواستتون به اداره مهاجرت اون کشور بدین و همین، چیز دیگه خیلی ندارن اینها. حالا ممکنه شما یه سری هزینه‌های جانبی که همه برنامه‌ها دارن، مثلا اینکه شما بخواید امتحان زبان بدین، مدارکتون رو بخواید ترجمه بکنین و حالا بخواید برین مثلا سفارت انگشت‌نگاری یا این داستانا هست، ولی به غیر از این هزینه عمده دیگه‌ای نداره این برنامه‌ها. اما خب شاید این قضیه یه خورده پیچیده باشه، اینکه چجوری بخواین شما اصلا پیشنهاد کاری رو پیدا بکنین. شرکت‌های مهاجرتی این کمک رو معمولا میکنن به افراد. یه اصطلاحی که هست، اصطلاح وکیل مهاجرت رو احتمالا خیلی شنیدین. اینم یکی از اون چیزاییه که حواستون باشه بهش. مصطلح هست که میگن وکیل مهاجرت، ولی لزوما کسی که میگه وکیل مهاجرت به معنای نیستش که دانش حقوقی و وکالت داره. معمولا شرکت‌های مهاجرتی یه مجوز کاریابی بین‌الملل دارن که میتونن به شما کمک بکنن با اون مجوز که کار پیدا بکنن یه جایی. حالا برای یه سری کشورهای خاص هستن مثل کانادا، استرالیا، انگلیس که اونها یه دوره هایی رو میذارن برای افراد که اون افراد با قوانین مهاجرتی اون کشور آشنا بشن و بهشون یه مدرک رو میدن و مورد تاییدشون میشه، یعنی مشاور مهاجرته. ولی باز مشاور مهاجرت بودن لزوما به این معنی نیستش که اون طرف دانش حقوقی داره. اینو حواستون به این قضیه باشه. و خب همه کشورها ندارن این سیستمو که شما بتونید چک بکنین مشاور مهاجرتش معتبر هست یا نه. یه سری که 4-5 کشور خاص هستن که فقط این سیستمو دارن. به خاطر همین بهترین چیزی که میتونه به شما کمک بکنه اگر خواستین با وکیل یا مشاوری یا حالا شرکت مهاجرتی کار بکنین، اینو که سرچ کنین تو اینترنت راجع بهش، ازشون بخواین نمونه کاراشون رو ببینید. من که اصلا ببینید صحبتاشون چقدر واقع بینانه است، چقدر رویا فروشیه، چقدر واقع بینانه است.
و خودتون هم سرچ بکنین، دابل چک بکنین اطلاعاتو. حالا برای چی الان اینجا من وکیلو گفتم؟ به خاطر اینکه گفتم چالش اصلی که توی ویزاهای جاب آفر هست پیدا کردن اصلا یه فرصت کاری و جاب آفر هست و افراد مختلفی میتونن به شما کمک بکنن، خودتون هم میتونین پیدا بکنین. حالا الان میایم جلوتر تو مراحل اقدام صحبت میکنیم، ولی در نظر داشته باشین به طور میانگین بسته به کشورها هزینه وکیل متفاوت میشه. برای کشورهای اروپایی هزینه‌ای که وکیل من میگم با همون معنی دیگه، کسی که تو این زمینه میتونه شما رو کمک بکنه، شرکت مهاجرتی، هر کی. هزینه وکیل عددش پایینتر هست، از مثلا 2000 یورو هست تا 5000 10000 دیگه ماکسیمم، خیلی زیاد نیست. برای آمریکا کانادا معمولا این عدد گرونتره دستمزدی که میگیرن، به خاطر همین ممکنه شما خیلی هزینه‌ای واسه خود اون برنامه ندارین، اما اینکه یکی پیدا بکنه یه کاریو برای شما و بخواد بهتون بگه، معمولا بابت اون یه هزینه‌ای میگیرن. حالا تو مراحل اقدام راجع به این صحبت میکنیم. خب پس یه بخش چیزی که در نظر گرفته میشه برای اینکه شما واجد شرایط هستین یا نه، اینه که آیا تمکن مالی اون برنامه رو دارین یا نه، که حالا تو کیس این آدم میبینیم که تمکن مالیش بیشتر از اون مقداری بوده که مورد نیاز بوده. بخش دیگه بخش زبانه. برای اکثر برنامه‌های جاب آفر شما نیاز به مدرک زبان ندارین، یعنی اداره مهاجرت از شما مدرک زبان نمیخواد، اما کارفرما برای اینکه بتونین باهاش کار بکنین خب میخواد که شما بالاخره زبونشو بلد باشین. حالا اگه کشور انگلیسی زبان انگلیسی بلد باشین، اگر که مثلا حالا این برنامه که الان دارین میبینین برای کشور آلمانیه، میخواد که شما آلمانی بلد باشین. این قضیه مهم هست و یکی از اون مواردی که گفتم خدمتتون میتونه شانستون رو ببره بالاتر همین داشتن مدرک زبانه. اکثر ویزاهای جاب آفر، تکرار میکنم، خود اداره مهاجرت نمیخواد از شما مدرک زبان. اگه کارفرما تایید بکنه که آقا این در حدی هست که کار منو راه بندازه، که معمولا کارفرما باهاتون مصاحبه داره برای اینکه ببینه شما از پس صحبت کردن برمیاین یا نه، اوکی دیگه اداره مهاجرت گیر نمیده. اما اگر میخواین شانستون رو ببرین بالاتر، خب بهتره که زبانتون رو هم نشون بدین که زبان خوبی دارین و بیارین سطحش رو بالاتر. خصوصا کشورهایی که انگلیسی زبان نیستن، اگر با زبان بومی اون که زبان رسمی اون کشور آشنایی داشته باشین، خب خیلی شانستون میره بالاتر. باز این قضیه به فیلد کاری شما هم مرتبطه. یه سری فیلدهای کاری که کمتر با انسان‌ها در ارتباطن، مثلا مثل برنامه نویسی، شاید زبان اهمیت پایینتری داشته باشه براشون، ولی یه سری فیلدهای کاری دیگه، نمیدونم مثلا شما روانشناس هستین، توسعه دهنده کسب و کار هستین، مارکتینگ منیجر هستین، یا حتی پروداکت هستین، این زبان خیلی براشون اهمیت بیشتری پیدا میکنه، چون اصلا کار شما مستلزم اینه که شما ارتباط داشته باشین با آدم‌های دیگه. پس خب حساسیت اداره مهاجرت رو میره بالاتر. اما در حالت کلی مهم برای ویزاهای جاب آفر اون چیزی که کارفرما بگه. یه بخش دیگه بخش سطح تحصیلات هست. این بسته به پروگرام‌های مختلف متفاوته برای کشورهای مختلف، اما باز معمولاً اداره مهاجرت‌ها برای ویزاهای جاب آفر الزام تحصیلی ندارن. میدونین تو ویزای جاب آفر چون شما یه قرارداد کاری با کارفرما دارین، اداره مهاجرت خیالش راحته که آقا این از پس کار برمیاد که کارفرمای من حاضر شده با این قرارداد کاری ببنده. شاید شما برای اینکه بتونین اون کار رو از کارفرما بگیرین نیاز داشته باشین بهش نشون بدین که مدرک تحصیلی دارین، ولی اداره مهاجرت معمولا نمیخواد تحصیلات خاصی رو. اما باز حالا میایم سراغ قانونای نانوشته و چیزی که کمک میکنه به شما که شانس ویزا گرفتنتون بیشتر بشه، اون این هستش که تحصیلاتی که برای اون کار حالا مورد نیاز حداقل رو داشته باشین و تحصیلاتتون با تجربه کاریتون ترجیحاً مرتبط باشه. این یه قانون نانوشته است، ولی اکثر جاها برای آفیسرها این مهم هست. ما توی ایران خیلی این فضا رو داریم که مثلا یه رشته رو میخونیم بعد یه کار دیگه میکنیم، مثلا خیلی هم شاید اهمیتی نداشته باشه، ولی چون کشورهای دیگه خیلی با چالش هایی که ما باهاش برای زنده موندن دست به گریبانیم سر و کار نداشتن، این هستش که یک صدایی اومد از ببخشید ضبط ما قطع شد. اوکی، انشالله که صدای من رو دارین هنوز. اوکی یه نوتیفیکیشن اینجا برای من اومد. خب پس ما ادامیم از این فرصت من استفاده بکنم. اوکی،
عرض می‌کردم خدمتتون که معمول وافر دارن داشتن تجربه کاری مرتبطه. باز خودشون معمولا کشورهای مینیمومی رو میگن. مثلا این ویزای کاری گفته حداقل شما باید 2 سال سابقه کاری داشته باشین برای این پوزیشن که بتونین کار بکنین. ولی خب حالا باز این بسته به نظر کارفرما، ممکنه اون کاری که شما پیدا می‌کنین کارفرما ازتون بخواد تجربه کاری بیشتری داشته باشین. هر تجربه کاری بیشتر باشه خب شانس پیدا کردن کارتون میره بالاتر. خب پس این دسته‌بندی‌های کلی رو با هم دیگه بررسی کردیم راجع به سطح تحصیلات، سطح زبان، سابقه کاری و هزینه‌هایی که مورد نیاز هست برای اینکه شما واجد شرایط بشین برای ویزاهای جاب آفر. این کلیه توی همه کشورها معمولا. حالا ما الان خاص داریم این برنامه آلمان رو بررسی می‌کنیم. بیایم راجع به مراحل درخواستش با هم بررسی بکنیم. شما خب فرض کنین چک کردین، دیدین که شما واجد شرایط هستین برای این برنامه. حالا میخواین اقدام بکنین. ببخشید. چی کار باید انجام بدین؟ اصلی ترین قدم این چیزی که شماره 2 اینجاست، پیدا کردن جاب آفره. شما برای این کار 2 تا مسیر دارین. اگر خودتون بخواین اقدام بکنین، خب رزومتون رو باید آپدیت بکنین، لینکدینتون رو کار بکنین، روش سعی بکنین اونجا بگردین کسی رو پیدا بکنین، سایت‌های کاریابی که کشورهای مختلف داره رو بررسی بکنین. نمیدونم مثلا ایندید هست، مانستر هست، بسته به اون کشور سرچ بکنین، پیدا بکنین و شروع کنین اپلای کردن برای جاهای مختلف. یه کار دیگه که خودتون میتونین انجام بدین و کار نسبتاً کم هزینه یا بی هزینه بخواین انجام بدین اینه که اگر دوست آشنایی دارین که مهاجرت کرده جاهای مختلف مشغول به کاره، ازشون بپرسین که آیا پوزیشنی رو میشناسن دور و برشون یا نه. این یه مسیره که میتونین برین. یه مسیر دیگه هم این هستش که حالا با کمک وکیل بخواین اقدام بکنین که معمولاً حالا وکیل‌ها برای شما میگردن جاب آفر رو پیدا میکنن. حالا یا وکلا و شرکت‌های مهاجرتی کاریابی هستن که این کارو میکنن، یا الان خیلی زیاد شده سایت‌های کاریابی بین‌المللی که برای ایرانی‌ها هستن. میتونین سرچ بکنین پیدا بکنین. مثلا یه سایتی که من اخیراً دیدم سایت وین تالنت هست، بچه‌های ایران تالنت هستن که یه سری کشورهای مختلف نتورکی رو دارن اونجا و رزومه شما رو بررسی میکنن، اگه اوکی باشه ریفر میدن شما رو. یا مجموعه های دیگه هستن که به شما کمک میکنن بتونین جاب آفر بگیرین از کشورهای مختلف. میتونین از کمک اونها استفاده بکنین. حالا فرض این که شما جاب آفر رو دارین، معمولا عرض کردم مدرک تحصیلی لازم نیست، اما حالا آلمان استثناً لازم داره مدرک تحصیلی رو و هر جایی که مدرک تحصیلی لازم داره معمولاً از شما تاییدیه مدارک تحصیلی میخوان. تاییدیه مدارک تحصیلی چیه؟ این که مثلا شما اینجا مدرک لیسانس دارین، اونا بررسی میکنن آیا این لیسانس شما، این دروسی که گذروندین معادل مثلا لیسانس هست تو اون کشور یا نه، به شما یه تاییدیه میدن. و خب این یه اسمش اینجا آوردیم برای شما، حالا واسه هر کشوری که بخواید اقدام بکنین اسمش اینجا هست که به چه سازمانی باید مراجعه بکنین، مدارکتون رو براشون بفرستین، تاییدیه مدارک تحصیلی رو بگیرین. بعد از اینکه این مدارک رو گرفتین، حالا میرین باقی مدارک رو جمع آوری میکنین. یه سری مدارک جنرال هست که شما لازم دارین اصولا برای همه چی. رزومه لازم دارین، مدارک هویتی، نمیدونم پاسپورت، مدارک مالی، پرینت حساب بانکی، سابقه کاری، نامه از کارفرماهای قبلی، مدارک تحصیلی و همه اینها. و همه این مدارک رو که شما جمع بندی کردین، نهایتا درخواستتون رو میفرستین واسه اداره مهاجرت اون کشور. حالا این موردی که الان ما داریم بررسی میکنیم آلمانه. آلمان توی تغییر جدیدی که داده سیستم آنلاینش رو راه اندازی کرده، ولی در حال حاضر برای ایرانی ها شما نمیتونین آنلاین مدارک رو سابمیت بکنین. باید همون سیستم قدیمی وقت از سفارت بگیرین که VFS الان به جای سفارت بررسی میکنه، برین اونجا مدارکتون رو تحویل بدین و اونا بررسی میکنن کامل باشه، میفرستن برای حالا آلمان سفارت، کنسولگری، هر کی بررسی بکنه و نتیجه رو به شما اعلام میکنن. اما بعضی کشورها هم هستن مثلا مثل کانادا، مثل استرالیا، مثل اینها فرآیندشون کلا آنلاین هست. حالا باز توی هر برنامه شما ببینین اینجا توی ریپورتتون، گزارشتون براتون توضیح دادیم که بعد به کجا مراجعه بکنین، یا اگر آنلاین هست کجا بعد مدارکتون رو سابمیت بکنین. خب یه نکته که باید توجه داشته باشین اینه که اونهایی که سفارت شما باید برین حضوری مدارک رو تحویل بدین، همون وقتی که میگیرین از سفارت برین مدارک رو تحویل بدین، معمولا انگشت نگاریتون هم انجام میدین. اما اونهایی که آنلاین سابمیت میکنین، بعدش حالا یه مرحله
بررسی پروندهتون رو که شروع بکنن از شما میخوان برین انگشت نگاری بدین و حالا بسته به اینکه حافظ منافعی داشته باشه اون کشور تو ایران یا نه، شما میتونین داخل ایران یا حالا باید برین یکی از کشورهای اطراف یا هر جایی که براتون اوکی هست انگشت نگاری رو انجام بدین. مثلا معمولا برای کانادا شما میتونین برین نمیدونم ترکیه، کشورهای اطراف، دبی، جاهای ارمنستان، اینجا انگشت نگاری رو انجام بدین. پس توی هزینه هاتون و برآورداتون اینو در نظر داشته باشین، چون اینم خودش یه هزینه سفر رفتن اومدن. و نهایتا بعد از اینکه سفارت درخواست شما رو بررسی کرد به شما جواب و اعلام میکنه و اگر تایید بشه شما میتونین برین اون کشور و مشغول به کار بشین. حالا اینجا یه سری توضیحاتی اضافه تری ما برای شما گذاشتیم از جنس اون چیزهایی که گفتم، اطلاعاتی که به شما کمک میکنه توی اون تصمیم گیری و باید در نظر بگیریدش. و این شامل این موارد میشه که خب این مسیر آیا به اقامت دائم منجر میتونه بشه یا نه. ویزاهای کاری معمولا ویزاهای جاب آفر این مدلی هستن که شما چند سال توی اون کشور بمونین کار بکنین میتونین بعدش اقامت دائم اون کشور رو بگیرین. مثلا تو کیس آلمان بعد از 5 سال زندگی میتونین اقامت دائم اون کشور رو بگیرین. توی کیس کانادا بسته به برنامه‌ای که براش اقدام کردین باید برنامه جنسش برنامه اقامت دائم باشه. از طریق برنامه‌های اکسپرس اینتری شما میتونین اقامت دائم رو بگیرین، یا حالا برنامه‌های کارآفرینی اگر فقط شما با جاب آفر برین اونجا بعد از اینکه 1 سال 2 سال تجربه کار کانادایی داشتین باید واسه برنامه دیگه اقدام بکنین که بتونین اقامت دائم رو بگیرین. این توضیحات اومده براتون توی حالا هر پروگرامی. و حالا کنیم که شما اقامت دائم رو دارین، میتونین برای پاسپورت و شهروندی اون کشور اقدام بکنین که خب کشورهای اروپایی معمولا بازه زمانی طولانی تری دارن، بین 5 سال تا 10 سال هست، ولی شرایط خاصی هستش که سریعتر از این هم بشه. مثلا اگر شما زبان اون کشور رو یاد بگیرین یا نشون بدین که یه اینتگریشن خاصی با جامعه اونجا پیدا کردین، میتونین سریعتر مثلا رو 3 سال رو 4 سال اقدام بکنین. یا مثلا اگر حقوق بالایی داشته باشین، اگر حقوقتون از میانگین حقوق اون جامعه بالاتر باشه زودتر از اون بازه میتونین انجام بدین، ولی زیر 2-3 سال اصلا نداره که شما بتونین بگیرین اقامت دائم تو کشور اروپایی، بتونین اقدام بکنین برای شهروندی ببخشید. و کشورهای عربی هم که عرض کردم خدمتتون معمولا اصلا نشدنیه، بازه خیلی طولانیه، مثلا 20 ساله 30 ساله که شما باید اونجا بمونید. موردی که با توجه بکنین که خب حالا ویزا تموم بشه چیکار باید بکنین. بعضی ویزاها قابلیت تمدید ندارن، اما ویزاهای جاب آفر مادامی که شما قرارداد کاری با کارفرما داشته باشین امکان تمدیدش رو دارین. مدت اعتبار ویزا عرض کردم خدمتتون معمولا تا پایان قرارداد کاریتونه. و حالا این سوالی که راجع بهش صحبت کردیم، چقدر طول میکشه از موقعی که شما مدارک رو میفرستین واسه اداره مهاجرت یا حالا سفارت تا موقعی که جوابتون بیاد، که میانگین چیزی که اعلام کردم بین 2 تا 3 ماه هست، 8 تا 12 هفته است. حالا این کیس آلمانه. معمولا ویزاهای جاب آفر ویزاهای سریعتری هستن، زودتر تو بازه زمانی 2-3 ماهه تعیین تکلیف میشن برای اکثر کشورها، ولی خب باز حالتهای خاص هم ممکنه پیش بیاد که بیشتر طول بکشه. نکته های دیگه اون چیزایی که خدمتتون عرض کردم و اینجا باز ما توضیحش رو براتون گذاشتیم. این ویزا به شما اجازه کار، ویزاهای جاب آفر همشون همینطوری هستن، به شما اجازه کار نامحدود نمیدن. مثلا شما اگر که از یک کارفرمایی توی یه شرکتی پیشنهاد کاری گرفتین نمیتونین برین اونجا برای کارفرمای دیگه کار بکنین. اگر بخواین اون کارو بکنین باید ویزاتون رو تغییر بدین. میتونین فقط برای اون کارفرما کار بکنین تا موقعی که برسین به این مرحله که اون نمیدونم 5 ساله مثلا بگذره شما بتونین اقامت دائم اون کشور رو بگیرین. اون موقع دیگه محدودیتی ندارین برای این قضیه. و یه مورد دیگه که برای افراد خیلی مهم هست و حتما حواستون باشه که بررسی بکنین اینه که شرایط ویزای پیوست چجوریه. اگر شما متأهل هستین میخواین همسرتون و فرزندانتون رو ببرین، میتونین ببرین یا نه. با ویزاهای جاب آفر شما میتونین توی همه کشورها همسر و فرزندانتون هم ببرین. فرزندان حالا برای کشورهای مختلف فرق میکنه، بعضیا تا 18 سال، بعضیا تا 21 سال. اگر شرایط خاص داشته باشه فرزندتون و نشون بدین که وابستگی داره به شما، وابستگی خاصی داره، مثلا حالا از نظر مالی یا هر چیزی توانمندی مستقل شدن رو نداره، میتونین سنهای بالاتر هم همراهتون ببرین. ولی حالا باز اینم باید حواستون باشه بعضی از کشورها این مدلی هستن که شما همزمان که دارین برای ویزای خودتون اقدام میکنین برای همسر و فرزندتون هم میتونین اقدام بکنین. بعضی اینطوری هستن که نه شما باید ویزاتون رو بگیرین، بعد از اینکه ویزاتون رو گرفتین میتونین اقدام بکنین. و نهایتا حالا اینجا ما یه سری اطلاعات گذاشتیم براتون که شما بتونید راجع به خود اون کشور اطلاعات داشته باشین. میتونین بیاین ببینین اینجا ما راجع به اینکه قدرت خرید چجوری هست، امتیاز این کشور تو قدرت خرید بر
معیارهای جهانی چجوریه، امنیتش چجوریه، آب و هواش چجوریه، چه دمای شرایط بهداشت و درمانش و بیمه‌های عمومیش و اینها چجوریه و حالا چقدر مهاجرپذیر هست. اینجا یه سری توضیحاتی گذاشتیم برای اینکه خودتون هم بتونین یه تخمینی داشته باشین از اینکه چقدر هزینه هاتون در میاد، هزینه زندگیتون اونجا. میتونین بیاین اینجا، حالا یه سری چیزای روتینی و میزان هزینهش گذاشته شده اینجا، میتونین بیاین بررسی بکنین. حتما این بررسی‌ها رو انجام بدین، چون بعد بتونی حساب کتاب بکنین که چقدر پول لازم دارین با خودتون ببرین اونجا. ویزاهای باز جاب آفر حسنشون اینه که شما از موقعی که میرسین اونجا کار دارین و درآمده رو دارین، ولی خب به هر حال معمولا بعد از یکی دو ماه حداقل پول همراهتون باشه. پس از این طریق میتونین حساب کتاب بکنین که چقدر نیاز دارین به این کار. خب این یه نمونه‌ای که به عنوان مثال ما صحبت کردیم راجع به ویزاهای جاب آفر. پس ویزاهای جاب آفر اینطوری بودن که شما نیاز به یک پیشنهاد کاری از کارفرما داشتین. چجوری پیشنهاد کاری از کارفرما بگیرین؟ خودتون برین سراغ لینکدین و سایت‌های کاریابی و اینجاها شروع کنین اپروچ کردن به کارفرماهای مختلف، یا اینکه از شرکت‌های کاریابی یا شرکت‌های مهاجرتی کمک بگیرین، یا از دوست آشنا کمک بگیرین، یا برین سراغ این شرکتایی که سرچ بکنین جدیدن خیلی هستن که کمکتون میکنن برای اینکه بتونین جاب آفر پیدا بکنین از کشورهای دیگه. سختش معمولا تو این ویزاها این قسمته. بریم سراغ دسته بعدی. من خوش سعی می‌کنم این تیکه ها رو کوتاه‌تر و سریع‌تر بگم به خاطر اینکه زمان داشته باشیم برای پرسش و پاسخ هم. ما تقریبا نیم ساعت الان زمان داریم. یک لحظه ببخشید. اوکی، بریم سراغ دسته بعدی. دسته بعدی ویزاهای مهارتی هستن. عرض کردم خدمتتون. بیاین مثال این ویزای مهارتی استرالیا رو ببینیم. فرق ویزاهای مهارتی با ویزاهای جاب آفر اینه که برای اینا شما به پیشنهاد کاری از کارفرما احتیاج ندارین. فقط همین که توانمندی خودتون رو ثابت بکنین کافیه برای اینکه ویزا بگیرین. و معمولا این ویزاها یه راست به شما اقامت دائم میدن، یعنی دیگه شما میرین اونجا اجازه کار برای هر کارفرمایی که بخواین دارین، اونجا کار پیدا میکنین. خب شرایط اینها یه مقدار سخت‌تر هست. تمکن مالی ها معمولا یه مقدار بالاتره به خاطر اینکه شما باید نشون بدین که شما از پس هزینه زندگیتون اونجا برمیاین تا موقعی که کار پیدا بکنین. به خاطر همین معمولا به اندازه 5-6 ماه اول حداقل باید نشون بدین پول دارین همراهتون که بخواین ببرین. و خب اینا سطح زبان خاص خودشون رو دارن. مثلا حالا این برنامه استرالیا که با هم داریم راجع بهش صحبت می‌کنیم خودشون یه سیستم امتیازدهی دارن. مثلا اگر شما تجربه کاریتون بیشتر باشه حالا با زبان کمتر هم قبول می‌کنن، ولی حداقل دیگه باید آیلتس 6 و 7 رو معمولاً داشته باشین. برای برنامه‌های مهارتی سطح تحصیلات معمولاً بالاتری میخواد برای اینکه امتیازتون بیاد بالاتر. حالا اینجا چون زبانش بالا بوده و سابقه کاریش بالا بوده با همون کارشناسی هم اوکی شده. و سابقه کاری خیلی مهم هست که سابقه کاری بیشتر معمولا میخوان، حداقل 3 سال هست، ولی خب هر چقدر بالاتر باشه سابقه کاری امتیاز شما بیشتر میشه، شانستون بیشتر میشه. یه مورد دیگه در این خصوص می‌خواستم خدمتتون بگم. سابقه کار سطح ویزاهای مهارتی. حالا این ویزای مهارتیه. یه سری ویزاهایی هم هستن که یه سری مهارتی‌های خاصن، مثلا در دسته تالنت قرار میگیرن. مثلا انگلیس برنامه‌های گلوبال تالنت داره. اگر از افرادی هستن که تو حیطه تک کار میکنین، حالا کار برنامه نویسی، پروداکت، یو آی یو ایکس و اینها، یا کارهای هنری تو این دسته قرار میگیرین و تو این زمینه مثلا چند تا مسابقه برنده شدین، یه دستاورد خاصی دارین که میتونین ارائه بکنین، میتونین ویزاهای تالنت هم در نظر بگیرین. یا اینکه اگر آکادمیک هستین، مقاله چاپ شده ای دارین، بک‌گراند آکادمیک قوی دارین، مقاله مثلا زیاد دارین، نمیدونم پتنت ثبت کردین و این داستان ها، شاید یا تو فیلد حتی ورزشی، هنری، کارهای شناخته شده ای در سطح ملی و بین‌المللی دارین، میتونین واسه ویزاهای تالنت مهارتی که 100% تالنت ها که یه خورده باز خاص‌تر از اینم هستن میتونین براشون اقدام بکنین. کشورهایی مثل استرالیا دارن این قضیه رو، مثل کانادا داره، مثل ویزاهای تالنت انگلیسه. این چند تا کشور مد نظرتون باشه. حتی آمریکا هم داره برنامه‌هایی برای این قضیه، میتونین برای اونها هم اقدام بکنین. حالا شرایطتون رو وارد بکنین، ریپورت دایرکشن بهتون میگه که کدوما دقیقاً به شرایط شما میخوره.
برای ویزاهای مهارتی شما باید مدارکی که دارین، چیزایی که تایید کننده ادعاهای شما باشه، ادعای تحصیلاتتون، ادعای کاریتون، اگر توانمندی خاصی رو بهش اشاره کردین اون توانمندی، همه این مدارک رو جمع می‌کنین میفرستین برای اداره مهاجرت و جوابو میگیرین. دیگه اون مرحله جاب آفر گرفتن رو نداریم. اما حالا مثلا هر کشوری خودش یه سیستمی هم هر کشوری نه استرالیا این سیستم اسکیل اسسمنت رو داره که شما باید مثل اون چیزی که واسه تاییدیه مدارک تحصیلی گفتیم شما میفرستین مدارک تحصیلیتون رو معادل گذاری میکنه یه سازمانی، اینم برای اینکه شما مهارتتون رو بتونین پروف بکنید میای رزومتون و نمونه کاراتون و حالا همه این داستانا نمیدونم نامه ریکامندیشنی دارین هر چیزی که دارین رو برای سازمانی که تو استرالیا برای این کار هست اسکیل اسسمنت میفرستین، اونا تایید میکنن که شما میتونین واسه دسته مهارتی اقدام بکنین یا نه و بعد تاییدیه اون که باشه میتونین اقدام بکنین. برای انگلیس مثلا این مدلی هست برای ویزاهای تالنتش که شما اگر کسی رو تو انگلیس داشته باشین یا پیدا بکنین که تو زمینه‌ای که شما دارین ادعا میکنین تخصص دارین اون فرد به نامی باشه و رزومه قوی داشته باشه، یه نامه تاییدیه از اون فرد بگیرین، یه ریکامندیشن ایندورسمنت بهش میگن، ایندورسمنت بگیرین از اون فرد یا سازمان. خب اون میتونه کمکتون بکنه که شانستون بیاد بالاتر برای این قضیه. مدارکتون رو جمع میکنین. حالا استرالیا سیستمش آنلاین هست، شما از طریق سیستم آنلاینتون یه اعلام میکنین که من میخوام واسه این ویزا اقدام بکنم، اگر که تایید بشین بهتون میگن که اوکی مدارک تکمیلی تو بفرست، مدارک تکمیلی رو سابمیت میکنین و نهایتا درخواست شما بررسی میشه و به شما نتیجه ویزا اعلام میشه. دوباره همین داستان‌ها رو برای این داریم. ویزاهای مهارتی معمولاً اقامت دائم هستن، مستقیم، یعنی اجازه کار نیستن و شما بعد از چند سال بعد از زندگی کردن حالا بسته به اون کشورتون میتونید سریعتر یعنی به پاسپورت میرسن. اقامت دائم باشه معمولاً حالا برای استرالیا که نیازی به تمدید ندارین. این نکته رو توی قبلی من یادم رفت بگم که شما میتونید توی ویزاها این مدل هم هست که اجازه یک بار ورود یا چند بار ورود داریم، همونطور که مثل ویزای توریستیه. این ویزا چند بار وروده، یعنی مدت زمانی که ویزای شما معتبره شما میتونید از کشور خارج شین، مثلا از استرالیا دوباره به استرالیا وارد شین بدون اینکه نیاز به تمدید ویزا داشته باشین. اما مثلا بعضی ویزاها هستن، مثلا شاید شنیده باشین تحصیلی آمریکا معمولا ویزای یک بار ورود میده به ایرانی‌ها، یعنی باید بره اونجا وایسه تا درسش تموم شه بعدش خارج بشه، چون اگه خارج بشه دوباره اجازه برگشت به آمریکا نداره، باید بره ویزا بگیره. پس این نکته تو برنامه‌ریزیاتون برای مهاجرت حتما در نظر بگیرید. و دوباره همین داستان‌ها که حالا اعتبارش چقدر هست و چقدر زمان بررسی ویزا هست. عرض کردم ویزاهایی که اقامت دائم هستن شما تقریبا مثل شهروندین، اونجا اجازه تحصیل دارین، اجازه کار تمام وقت دارین، میتونین خانواده خودتون رو همراهتون ببرین و حالا اطلاعاتی که بعداً راجع به استرالیا میتونین اینجا ببینین. پس این ویزای مهارتی استرالیا یه مثالی بود از برنامه‌های مهارتی محوری که استرالیا داره. مشابهش سیستم اکسپرس اینتریه که کانادا داره و مشابهش حالا ویزاهای تالنتیه که باز استرالیا داره، نیوزلند داره، انگلیس داره و آره این آمریکا هم داره مشابه این رو. خب بریم سراغ دسته بعدی صحبت بکنیم. یه مثال صحبت بکنیم از مثال ویزاهای کارآفرینی یا خوداشتغالی. کارآفرینی این هست که شما میخواین که برای بیاین مثلا اینو با هم دیگه ببینیم، شما سابقه راه اندازی کسب و کار، حالا میتونه از هر جنسی باشه، یه موقع ممکنه مثلا شما یه کارگاه تولیدی اینجا دارین، یه مغازه دارین اینجا، یا یه بیزینس مثلا تکنولوژی محور دارین اینجا، هر چیزی که هست شما یه سابقه کاری اینجا دارین، میخواین برین همون کارو، یعنی لزوما اون کار حالا نوآورانه یا استارتاپی نیست، نوآورانه به این معنی که حتما کار های تکی بخواد باشه، نه میتونه یه کار روتین مثل کافی شاپ زدن، مثل یه کارگاه تراشکاری در این حد هم میتونه باشه. یا حتی موضوع بعدی کارهایی که شما سلف ایمپلوید هستین، مثلا شما کار هنری میکنین، مثلا نمیدونم کارگردانی تئاتر میکنین، این جنس کارهایی که کارهای خویش فرماست در حقیقت. شما میتونین از طریق اون کاری که حالا اینجا دارین انجام میدین و میخواین مشابهش رو تو خارج از کشور انجام بدین، هم اینم باز تقریبا همه کشورها ویزای کارآفرینی رو دارن، محدود به کشور خاصی نیست، شرایطاشون یکم با هم فرق میکنه، میتونین براش اقدام بکنین. این برنامه‌ها معمولا تمکن مالی بالاتری احتیاج دارن. چرا؟ چون شما نیاز دارین که یه هزینه راه اندازی کسب و کار رو داشته باشین. شما دارین میگین من میخوام بیام این بیزینس رو اونجا راه بندازم، پس باید نشون بدین که خب
سرمایه این بیزینس قراره از کجا بیاد. حالا بعضی کشورها خودشون شرایطی رو مشخص کردن براش، مثلا الان نیوزلند گفته که شما باید حداقل $100,000 داشته باشین، دلار نیوزلند، اونجا سرمایه گذاری بکنین واسه راه اندازی بیزینستون. یا مثلا کانادا بسته به استانی که بخواید برین عدد مالیش متفاوته که چقدر باید حداقل سرمایه گذاری بکنین رو کسب و کارتون. بعضی از کشورها هم مثل قانونای نانوشته میشه، خیلی دقیق نگفتن که آقا نیاز داری به این قضیه، ولی مسلما شما باید سفارت این قضیه رو در نظر میگیره تو بررسی پرونده شما که شما آیا سرمایه دارین که هم از پس زندگی خودتون در بیاین اونجا تا موقعی که بیزینستون بخواد به سوددهی برسه، و همین که اصلا دارین خرج اون بیزینس بکنین بخواین راش بندازین یا نه. پس اینو حواستون باشه. این حالا باز شما بر اساس شرایطتون که بگین، اینجا ما بهتون میگیم که واجد شرایط ویزای کارآفرینی هستین یا نه. شرط زبان معمولا دارن همشون و یه زبان بیسیکی رو میخوان، چون شما میخواین برین اونجا کار را بندازین، ناگزیرین که با تامین کننده ها، مشتری ها و اینها ارتباط بگیرین. سطح تحصیلات معمولا الزامی خاصی ندارن، بیشتر سطح تحصیلات سابقه کاری براشون مهم هست که شما سابقه کاری راه اندازی کسب و کار، حالا یا کسب و کار مشابه یا کسب و کار متفاوت رو ببخشید داشته باشین. خب راجع به مدارک صحبت بکنیم. اگه خاطرتون باشه واسه ویزاهای جاوافر گفتیم اصلی ترین مدرکش داشتن جاوافره، همون قدری که جاوافر برای اونا ضروریه برای ویزاهای کارآفرینی و استارتاپ هم همینطوره. مهمترین مدرک اینه که شما بیزینس پلن باید داشته باشین، یعنی شما باید بگین که آقا من میخوام بیام اونجا چیکار بکنم از الف تا یاش، چرا اصلا من اون کشور رو انتخاب کردم برای اینکه بخوام بیام این بیزینس رو اونجا راه بندازم، تو کدوم استان تو کدوم شهر میخوام راه بندازم، اون استان اون شهر چه رقیبای دیگه اونجا دارن فعالیت میکنن، من چجوری میخوام با اونا رقابت بکنم، هزینه‌مو میخوام چیکار بکنم، آیا نیروی کاری از اونجا استخدام میخوام بکنم یا نه. همه این دیتیل‌ها باید توی بیزینس پلنتون بیاد. حالا باز این کارو یا میتونین خودتون انجام بدین، تحقیقات بازار انجام بدین متناسب با اون بیزینس پلن بنویسین، یا میتونین حالا شرکت مهاجرتی ها، وکلا، معمولا تیم های بیزینس دیولپمنتی دارن که این کارو انجام میده. بیزینس دیولپمنت های فریلنسر هم هستن که کمک میکنن برای شما بیزینس پلن بنویسن. حالا باز بسته به مقدار بودجه‌ای که دارین و اینکه حالا چقدر خودتون میخواین برای این قضیه وقت بذارین یا تواناییشو دارین یا نه، میتونین انتخاب بکنین. برای ویزاهای کارآفرینی نیاز است که شما تاییدیه بیزینس پلن از جایی داشته باشین. بیزینس پلن آماده میکنین با باقی مدارکتون، مدارک عمومیتون میذارین تو درخواست ویزاتون، میفرستین واسه اداره مهاجرت اون کشور. ولی خیلی مهمه که تو بیزینس پلن چی بیارین، چون در حقیقت اصلش اونه براشون مهم که ببینن شما چه ارزش اقتصادی ترین برای اون کشور ایجاد میکنین. این ارزش اقتصادی رو شما میتونید از چند طریق نشون بدین: از طریق میزان سرمایه‌ای که تو کارتون میخواین بذارین، از طریق نیروهایی که دارین اعلام میکنین اونجا نیاز دارین بخواین استخدام بکنین و اشتغال زایی که میکنین، و از طریق خدمتی که دارین به جامعه اونجا ارائه میدین و اینکه چقدر نیاز هست برای اون خدمت اونجا، چه مزایایی رو، چه بنفیت هایی رو واسه اون جامعه اونجا ایجاد میکنه کار شما. معمولا دوباره باز همین شرایط رو برای این قضیه داریم. معمولا اجازه کار هستن، ولی حالا تو کیس نیوزلند اینه که شما بعد از 5 سال مستقیم میتونید واسه پاسپورت اقدام بکنین و معمولا مولتی انتری هستن، ولی حالا فرق میکنه بسته به جاهای مختلف. زمان بررسیشون طولانی تر از ویزاهای جاب آفر هست، چون بیزینس پلنتون رو اینها هم باید بررسی بکنین و معمولا به شما اجازه کاری که میدن اجازه کار بسته هست، یعنی شما برای اون موضوعی که تو بیزینس پلنتون گفتین اجازه دارین برین اونجا کار بکنین. این کارو نمیتونین بکنین که مثلا از طریق ویزای کارآفرینی یا ویزای استارتاپ برین یه کشوری، بعد حالا رفتین اونجا اصلا کلا اون بیزینس رو راه نندازین، برین واسه کارفرمای مشغول به کار بشین. میتونین این کارو بکنین، ولی اگه این کارو بکنین بعدش ویزاتون رو نمیتونین دیگه تمدید بکنین. البته تو بعضی کشورها اصلا نمیتونین، یعنی کارفرما از شما قبول نمیکنه با اون اجازه کاری که دارین براش کار بکنین، ولی حالا به هر حال یه راهی هم پیدا بکنین که بکنین. روش پایداری نیست، براتون قابل تمدید نیست. بخاطر همین پیشنهاد نمیکنم بهتون که اگر واقعا قصدتون راه اندازی کسب و کار نیست اونجا از این روش‌ها استفاده بکنین، مگر اینکه بخواید کوتاه مدت اونجا باشین و حالا اون مدت مثلا یه کاری پیدا بکنین بعدش نوع ویزا رو شیفت بکنین. ولی معمولا هم این خیلی حس خوبی تو آفیسر ایجاد نمیکنه که ببینه شما یه چیزی اعلام کردین بعد یه کار دیگه میکنین. واسه سری بعدی که بخواد درخواست ویزاتون رو بررسی بکنه این خیلی نکته مثبتی به حساب نمیاد. خب دوباره همون داستان‌هایی که اطلاعاتی که میتونین بررسی بکنین راجع به اون کشور و این داستان‌ها رو برای ویزاهای کارآفرینی هم داریم.
بریم راجع به آخرین مدل ویزای استارتاپ با هم دیگه صحبت بکنیم و فرقش رو بگیم با ویزای کارآفرینی که چی هست و بعد دیگه انشالله میرسیم به قسمت پرسش و پاسخ ها. بیاین مثلا این ویزای استارتاپ، ویزای کانادا رو بررسی بکنیم. استارتاپ فرقش با ویزای کارآفرینی اینه که توی استارتاپ خیلی براشون مهمه که بر پایه تکنولوژی باشه و مزیت رقابتی خیلی به خصوصی داشته باشه، یعنی یه فوتوفن خاصی که فقط شما از پسش برمیاین، کس دیگه ای نمیتونه این کارو بکنه، یا نه و یه قابلیت رشد نمایی، یعنی شما میتونین که کارتون رو اسکیل بکنین، بزرگش بکنین، جهانیش بکنین، سطح کل کشور، سطح حتی اینترنشنال بتونه از اون کار بهره بگیره. پس معمولا آماده کردن بیزینس پلنی که برای استارتاپ باشه نیازمند اینه که شما یه نوآوری هم حتما داشته باشین توی اون ایده بیزینسی که انتخاب میکنین. حالا نوآوری میتونه توی محصول یا خدمتتون باشه، توی تکنولوژی که استفاده میکنین باشه، توی مدل درآمدی که براش در نظر میگیرین باشه، توی هر سطحیش میتونه باشه، ولی باید یه چیز نوآورانه باشه. استارتاپ ها هم باز معمولا جزء برنامه‌های گرون هستن، هزینه‌شون زیاده، چون شما هم باید نشون بدین که میتونین استارتاپتون رو حداقل چند ماه بگردونین. همین که معمولا کشورهای سیستمی دارن برای اینکه تایید بکنن آیا طرح شما استارتاپ هست یا نه، و برای بعضی از کشورها این فرآیند بررسی فرآیند پولیه. کانادا که رسما رکون داره توی این فضا، به این معنی که حالا بذارین الان مراحل رو بهتون میگم. پس تمکن مالی بالاتری معمولا اینها لازم دارن. زبان معمولا زبانهای در حد همون کارآفرینی میخوان، خیلی نمره زبان بالایی نمیخوان. تحصیلات معمولا مهم نیست براشون اکثر برنامه‌های استارتاپ، ولی سابقه کاری مرتبط داشتن خب خیلی کمک میکنه پروندهتون قوی تر بشه. شاید الزامی از اون کشور نباشه، ولی باز اینم از اون چیزای نانوشته است که شما اصلا چقدر تجربه، چقدر از پسش برمیاین که این استارتاپ رو اونجا راه بندازین. در حالت عادی تو دنیای واقعی 90% استارتاپ ها فیل میکنن و با شکست مواجه میشن. حالا فرض کنین میخواد به شما ویزا بده، شما برین اون کشوره و میخواد مطمئن بشه که حداقل شما نزدیکی به اون 10% که فیل نمیکنن. پس براش مهمه که شما این توانمندی رو داشته باشین بتونین استارتاپتون رو پیش ببرین، چه از نظر مالی چه از نظر توانمندی‌های فردی و سابقه کاریتون. توی مراحل اقدام پس ما اون آماده کردن بیزینس پلن رو 100% داریم و همون نکاتی که راجع به کارآفرینی گفتم اینجا به قوت خودش باقیه، علاوه بر این که باید نوآورانه بودن رو هم داشته باشیم. یه مرحله اضافه تر داره توی اکثر کشورها و اونم گرفتن تاییدیه است. حالا بهش میگن نامه حمایتی، لتر آف ساپورت، توی کشور دیگه میگن ایندورسمنت لتر، فرقی نمیکنه. معمولا سازمان کشورهای مختلف یه سری ارگان‌هایی رو معرفی کردن. حالا اینجا تو کانادا بهش میگن designated organization، تو سایت اداره مهاجرت لیستشون هست که اینا معمولا یا شتاب دهنده کسب و کار هستن یا سرمایه‌گذار هستن. اینا باید یه تایید بکنن که آقا طرح شما طرح استارتاپیه. معمولا برای این کار یه چیزی هم میذارن تنگش، مثلا میگه آقا یه دوره شتاب دهی باید شرکت بکنی، یه پولی بده به ما تو این دوره شرکت بکن و ما به تو این لتر آف ساپورت رو میدیم. البته به همین راحتی نیستش که هر کسی رو قبول بکنن برای این دوره ها، ولی خب به هر حال این دوره ها هزینه داره. یا اینکه سرمایه گذاری هم که خب خیلی سخت‌تر میشه سرمایه گذار پیدا کردن، خصوصا که اگر واقعا استارتاپی دارین که میخواین برای سرمایه گذار بگیرین، خیلی موقعیت فیر و عادلانه ای نیستش که شما از اینجا بخواین اقدام بکنین برای سرمایه گذار گرفتن، چون میدونه شما میخواین مهاجرت بکنین، دست بالا رو داره، ممکنه به ازای پول کمتری درصد بیشتری بگیره نسبت به حالتی که شما اونجا بخواین باشین، بخواین مذاکره بکنین. ولی به هر حال برای اینکه یه درآمدی داشته باشه اداره مهاجرت کانادا از این قضیه هستن که با حالا دادن یه هزینه میتونین لتر آف ساپورت از سرمایه گذارها هم بگیرید. کشورهای دیگه هم این شرایط رو دارن. فرانسه دوباره یه لیست داره مثلا برای این قضیه. دانمارک یه سازمان مستقله که فقط همونجا که حالا زیر نظر اداره مهاجرتش هم هست اون خودش بررسی میکنه. استونی خودش بررسی میکنه یه جای. ولی برای کشورهایی مثلا کانادا، هلند، فرانسه استارتاپ ویزاش اگه بخواید اقدام بکنید باید برین لیست اون designated organization هایی که هستن رو ببینید، دونه دونه براشون بیزینس پلن بفرستین، باهاشون صحبت بکنید، به توافقی باهاشون برسین. بعد از اینکه نامه تاییدیه رو ازشون گرفتین به همراه باقی مدارکتون سابمیت بکنین واسه اداره مهاجرت و منتظر جواب ویزاتون بمونین.
دوباره همین قضایایی که واسه ویزاهای دیگه بررسی کردیم رو برای این هم داریم. راجع به استارتاپ ویزا اینو در نظر داشته باشین استارتاپ ویزاها معمولا از جنس ویزای کار هستن، یعنی شما فقط اجازه کار کردن تو همون استارتاپ رو دارین برین اونجا. برای همه کشورها همینطوری به غیر از کانادا. کانادا مستقیما اقامت دائم میده، اما خب حالا یه خورده برنامه رو سخت‌تر کرده، شرایطش رو محدودتر کرده این چند وقته، ولی به هر حال همچنان شدنی هست این قضیه. خب انشالله که حوصلتون سر نرفته باشه و خیلی من پرگویی نکرده باشم. تقریبا راجع به اکثر مواردی که مد نظر من صحبت بکنیم و ویزاهای مختلف صحبت کردیم. من در خدمتتون هستم. الان تقریبا 10 دقیقه همچنان وقت داریم. اگر سوالی دارین، موردی هست، اینجا میتونین توی گفتگو بپرسین و با هم راجبش صحبت بکنیم. در مورد کارت شانس آلمان. کارت شانس آلمان خیلی برنامه جالبی هست، اما من امشب راجع بهش صحبت نکردم به خاطر اینکه هنوز برای ایران باز نشده. کارت شانس آلمان اصلا یه دسته ویزاهایی هستن، معمولا ما خیلی شانسی نداریم براشون، به خاطر من نگفتم ویزاهای جستجوی کار هستن. یعنی چی؟ یعنی به شما یه ویزا میدن که برین اونجا حضوری کار پیدا بکنید. خود آلمان قبلا ویزای جستجوی کار رو داشت، الان کردتش تبدیل به کارت شانس کرده. شما یه سری امتیازهایی رو باید داشته باشین. بله من الان برمیگردم سوالی که بالا هست رو میبینم. باید یه سری امتیازهایی رو داشته باشین، مثلا تحصیلاتتون، زبان آلمانیتون، تجربه کاریتون، اینا امتیاز میشه براتون. اون موقع به شما یه ویزای 1 ساله میده، شما 1 سال میتونین برین اون کشور بگردین دنبال کار. اگر کار پیدا کردین همونجا میتونین قراردادتون رو یعنی میتونین نوع ویزاتون رو تبدیل بکنین به ویزای کاری و بمونین اونجا، دیگه نیاز نیستش که برگردین. اما در حال حاضر باید آنلاین اپلای بکنین براش. در حال حاضر این سیستم آنلاین نیست، از طریق سفارت ایران هم نمیتونین وقت برای کارت شانس آلمان بگیرین. هر موقع که این برنامه باز بشه ما حتما جزء گزینه‌های ریپورتمون اضافه میکنیم، ولی خودتون حتما چون من دیدم تو اینستاگرام که میگن کارت شانس آلمان برای ایرانیا باز شد، ولی واقعا باز نشده. خودتون حتما چک بکنید. خب این سوال کدوم سواله؟ نه. پرسیدن که قانونی که کانادا گذاشته برای مهاجرت ایرانی‌ها که تمدید شده برای 2025 آیا به این معنی است که ما از ایران میتونیم درخواست اوپن ورک پرمیت بدیم؟ اصلا اینطوری نیست. 1 سال دیگه تمدید کردن، ولی شرایط به این صورت هستش که اگر شما تا قبل از فعلا امروز نمیدونم، من تقریبا اینجا شمسی داره بهم نشون میده، ولی اگر نه فکر کنم مارچ مثلا، اگر شما تا آخر قبل از 28 فوریه یا تاریخ توی فوریه تو خاک کانادا بودین ولی هنوز نرسیده بودین که ویزای توریستیتون رو تغییر بدین و برای اوپن ورک پرمیت اقدام بکنین، 1 سال دیگه بهتون وقت دادن که این کارو بکنین. یعنی برای شرایطی که شما با ویزای توریستی تو خاک کانادا هستین، میخواین حالا از این پالیسی ایرانی ها استفاده بکنین، اوپن ورک پرمیت بگیرین. اما با سختگیرانه تر شده دیگه. قبلا اینطوری بودش که هزینه اپلیکیشن فی نباید میدادین، تمکن مالی نباید نشون میدادین، ولی الان توی این شرط جدید باید اپلیکیشن فی رو بدین، نشون بدین تمکن مالی دارین. و یک تغییر دیگه هم کرده بود من و بعد نشون بدین تو درخواستتون که بعد از اینکه دوره ویزا تموم شه میخواین برگردین کشورتون. پس اینطور. خب 5 مارس مرسی. آره دقیق جالب نبود. برای افراد سن 50 به بالا میتوان کار پیدا کرد؟ اگر بله چه شغل‌هایی؟ ببینید اصولا نه یعنی جواب قطعی توی مهاجرت نمیشه داد که بگیم نه اینطوری نیست یا آره اینطوریه. معمولا برای سنهای پایینتر راحت‌تر هست پیدا کردن کار، اما افراد سن بالاتر چون تجربه کاری بیشتری دارن ممکنه بتونن کار پیدا بکنن. یعنی اصلا دور از ذهن نیست. خیلی بستگی به این داره که هم خودتون فرصت بذارین بگردین پیشنهادهای کار رو بررسی بکنین، هم با چند تا از این مؤسسه‌های کاریابی صحبت بکنین ببینین آفری دارن یا نه. معمولا شغل‌های فنی یا شغل‌های مدیریتی اگر شما تجربه مدیریتی داشته باشین چیزایی هستن که خیلی سن بالاتر به معنای مثلا تجربه بیشتر براشون منطقیه، ولی باز این خیلی بستگی به فیلد کاریتون داره که چطوری هست و اینکه آره من در همین حد میتونم بگم. واقعا راجع به شانس پیدا کردن کار یه خورده سخت میشه گفت که من بگم شانس بالایی هست یا شانس پایینی هست، ولی کار نشد نداره، ولی خیلی هم خوب کار راحتی نیست اصولا.
اولویت بندی کردن که چه کشوری مناسب هست برای مهاجرت ممکنه شخص به شخص فرق بکنه یا بعضی موارد کلی هست مثل نزدیکی به ایران. من اگه منظورتون رو درست متوجه شده باشم از این سوال، واقعا یه بخشایش تجربه شخصی آدم هاست و اینکه چی برای شما مهمه. نمیدونم، من مثلا از خودم بخوام بزنم، من کانادا رو با اینکه خیلی سیستم مهاجر پذیری داره ولی دوست ندارم، به خاطر اینکه احساس میکنم من خیلی دور میشم از خانوادم و خیلی سخت‌تر میتونم برم و برگردم. کشور اروپایی رو بیشتر دوست دارم ولی این کاملا سلیقه شخصی منه و بر اساس ویژگی ها و شرایط منه. ممکن هستش که برای شما شرایط متفاوت باشه. باید ببینید چی براتون خیلی مهم هست. خیلی مثلا راجع به کشورهای اروپایی این قضیه رو میشنویم که خیلی از افراد تجربهشون اینه که معمولا اروپایی ها میگن فرهنگ جامعه جوریه که مرد شدن باهاشون سخت‌تره و شما رو همیشه به عنوان یک کسی که مهاجرت کردین میبینن تا یه نفر از خودشون. کشورهایی که بیشتر مهاجر پذیرن مثلا کانادا، استرالیا میگن کمتر این حالت رو داره، ولی باز اینم میخوام بگم به تجربه شخصی آدم‌ها برمیگرده. من افرادی رو دیدم که آلمان رفتن و از مهمان نوازی و دوستی، اون حمایتی که آلمانی ها ازشون کردن، خیلی احساس رضایت داشتن، ولی افرادی هم دیدم که تو همون فضا، تو همون حتی شهر بودن ولی گفتن که فضا نجات پرستانه بوده براشون. به خاطر همین اولویت بندی کردن بر اساس کشور واقعا بر اساس خواسته های شما فرق میکنه و میتونه متفاوت باشه. باید ببینید چی برای شما خیلی اولویته و مهم هست. چند تا شرکت دیگه مثل وین تالنت ممکن است معرفی بفرمایید. ببینید یک لیستی ما تو سایت، حالا من خواهش میکنم اگه از بچه‌های تیم ما کسی هست لینکش رو اینجا شیر بکنه. بچه‌های دیرکشن یه لینکی رو درآورده بودن که اسم کارفرماهایی که ویزای جاب اسپانسرشیپ میذاشتن، جاب آفر میدادن رو ما درآورده بودیم. فکر کنم حالا الان توی چت بچه‌ها براتون میتونم بذارم، میتونید اون لیست رو چک بکنید ولی سرچ بکنید. من حالا الان این تو ذهنم بود خدمتتون عرض کردم. سرچ بکنین، هستن شرکت‌های مختلف. حالا من میخوام اگه بچه‌هامون هستن، بچه‌های پشتیبانیمون، اگر چیزی رو به ذهنشون میرسید اینجا بگن خدمتتون. بله، انگلیس هم اسکیل ورکرش همین مدل جاب آفری شما اگر که کارفرمایی داشته باشین اونجا که باهاتون قرارداد کاری ببنده میتونین برین. باز این سوال آخر که اروپا بهتره برای کار پیدا کردن یا استرالیا و کانادا، خیلی نظر شخصی میشه و خیلی بستگی به شرایط شخصی شما داره. من احساس می‌کنم نظر بایاس شده میدم. راجع به شانس پیدا کردن کار پرسیدن که از ایران چقدر شانس هست. 100% اگر شما توی اون کشور باشین شانس پیدا کردنتون خیلی بیشتر از این هست که از خارج از کشور بخواین اقدام بکنین. اما اگر بتونین آشنا یا ریفرری پیدا بکنین توی شرکت‌های اونجا، خیلی شرکت‌ها هستن که تمایل دارن حالا بنا به یه سری سیاست‌های کاری، سیاست‌های مالی که دارن یا سیاست‌های مهاجرتی که دارن، حالا امتیازایی که میگیرن، هر چیزی، یا اینکه مثلا شاید حالا بتونن نیرویی که از کشور دیگه میگیرن و از اول حقوق کمتری باهاش دیل بکنن، تمایل دارن از کشورهای دیگه نیروی کار بگیرن و اصلا داره میره به این سمت که جاب اسپانسرشیپ باشه. اینا هست. ولی اگر همچین شرایطی رو دارین، من نه نظر ماری چقدر مقدور هست برای افراد، ولی اگر همچین شرایطی رو دارین که اول حضوری برین، حتی شده با ویزای توریستی اون شرکت مقصدتون، اون کشور مقصدتون رو ببینین و اونجا خودتون دنبال کار بگیرین، حتما این کارو بکنین، چون هم دیدتون رو واقع بینانه تر میکنه برای اون کشور و همین که راحت‌تر شاید بتونین ویزای کاری رو پیدا بکنین. اما من خیلی از افراد رو دیدم و هست اصلا این سازوکار ویزا اسپانسرشیپ برای اینکه بتونین از یک کشوری ویزای کار توی یک کشور دیگه پیدا بکنین. فقط چیزی که اهمیت پیدا میکنه اینه که باید خیلی خودتون رو اثبات بکنین دیگه. میدونین باید توی اون کارتون تجربه و تحصیلات و مهارت‌هایی داشته باشین که کارفرما بگه اوکی، برای من میارزه به دردسرش که 2-3 ماه منتظر بمونم تا این آدم بیاد کشور من و اونجا کار بکنه. ولی تو این زمینه با شرکت‌های کاریابی صحبت بکنین، بررسی بکنین، خودتون جاب پستینگ‌های مثلا حالا لینکدین، سایت‌های مختلف رو چک بکنین. این لیستی که بچه‌های ما براتون گذاشتن رو بررسی بکنین، سایت‌های اون شرکت‌ها رو ببینین، باهاشون ارتباط بگیرین. چیز نشدنی نیست. خب خدماتی که ما میتونیم خدمت شما بدیم، ما در حال حاضر میتونیم به شما
کمک بکنیم که تصمیم گیری آگاهانه بکنین، یعنی اینکه دیرکشن به شما کمک کنه شما فرمو پر بکنین. ما همین نمونه ریپورتی که اینجا دیدین رو میایم سبک سنگین میکنیم و اطلاعاتی که لازم هست برای هر کشوری رو بر اساس اطلاعات بروز کشورها بهتون میدیم. اگر تمایل داشته باشین که مشاوره بیشتری دریافت بکنین یا اینکه حالا مجموعه‌ای بخواد به شما معرفی بشه که بتونه به شما کمک بکنه، برای ما گزینه درخواست مشاوره داریم توی هر پروگرام. میتونین درخواست مشاوره رو بذارین. بچه‌های تیم ما میگردن اگر کس مناسبی رو پیدا بکنن که بتونه تو اون زمینه به شما کمک بکنه بهتون معرفی بکنن. ما یه خورده حساسیت داریم روی این زمینه که هر کسی رو بخوایم معرفی بکنیم، به خاطر اینکه یه خورده فضای مهاجرت متاسفانه فضایی که یه خورده تبدیل به حالا بازار شاید ناجوری شده، خیلی سخت میشه ارزیابی کرد که آیا این آدم واقعا اساس ادعاهایی که میکنه برمیاد یا نه. به خاطر این ما حساسیت بالایی رو داریم روی این زمینه. اما اگر که ریپورت رو تهیه کردین، برای اون حالا پروگرام کشوری که مد نظرتون هست احتیاج به کمک دارین، درخواست مشاوره رو بذارین، ما بررسی میکنیم و اگر کسی باشه که مورد تایید ما باشه حتما بهتون معرفی میکنیم که بتونیم برین جلو. و فعلا در حال حاضر توی این بخش ما میتونیم به شما کمک بکنیم. سایت ایندید چرا ایران باز نمیشه؟ باید با فیلتر شکن باز بکنیم. من عذرخواهی می‌کنم، خیلی چیزا ایران باز نمیشه. انگلیس استارتاپ ویزا، انگلیس پروگرام استارتاپ ویزاشو اون چیزی که با اسم استارتاپ ویزا بوده رو بسته، اما اینوویتور فاندر داره که مشابه همون استارتاپ ویزا هست. میتونین براش اقدام بکنین و بعد از چند سال که اونجا بمونین، اگر استارتاپتون کار بکنه بتونین تمدید بکنین به ویزای کارآفرینی. بعدش بعد از 1-2 سال که اونجا کار کردین و بعد از اینکه چند سال کار بکنین میتونین اقامت دائم بگیرین. باز این قضیه که ویزای جاب آفر محدودیت سنی داره یا نه و بستگی به کار داره، روی کاغذ نداره. یعنی اداره مهاجرت کشورها محدودیت سنی رو نگفتن اگه از این سن تا این سن باشی بیشتره. به همش بستگی به کارفرمایی داره که ازش کار پیدا میکنین و اینکه چجوری بتونین خودتون رو برای اون کارفرما پرزنت بکنین. یعنی سابقه کارتون، تحصیلاتتون، زبانتون، یه جوری بتونین رازش بکنین که آقا این من بس این کار برمیام و میتونم بهت کمک بکنم بتونین بگیرین. صنعتی بودن، باز این برمیگرده به زمینه‌ای که شما توش تجربه دارین. اگر کارهای فنی اصولا الان خیلی همه جای دنیا نیازمند کارهای فنی هستن، نه فقط کشورهای صنعتی. کامپیوتر برنامه‌نویسی که خیلی جاها راحت میتونین پیدا بکنین. برنامه‌نویسی خصوصا الان حالا تو حیطه برنامه‌نویسی دیتا خیلی ترند شده، پروداکت خیلی ترند شده، برین سمت اون چیزهایی که خیلی ترند شده بیشتر از کشورهای دیگه میگیرن. ولی خب کارهای صنعتی هم خیلی شانس خوبی دارن. اصلا جدا از کارهای صنعتی یه سری کارهایی مثل کارهای کشاورزی، دامداری، رانندگی ماشینالات سنگین، اینجور کارها هم شاید خیلی به نظر نیان ولی خیلی نیاز هست. یه سریش من اینو فراموش کردم بگم، چه خوب شد که رسیدیم به اینجا. یه سری کشورها اصلا لیست مشاغل آن دیمند رو تعریف کردن، مشاغلی که خیلی بهشون نیاز دارن. استرالیا این کارو کرده، اتریش این کارو کرده و اگر شما جزء اون لیست مشاغل باشین، یعنی اصلا خودشون اعلام کردن که چه شغلایی الان خیلی نیاز دارن که بخوایم برین. کادر درمان اگر که باشین، پرستار، کرگیور اگر که باشین، جدیداً معلم اگر که باشین، به اکسپرس اینتری کانادا اضافه شده. بستگی به کشورش داره. برین سایت کشورها رو ببینین. اگه لیست مشاغل آن دیمند داره، خب یعنی واسه اون مشاغل حتما نیاز کاری اونجا هست که همچین لیستی رو گذاشته و برنامه‌ای رو ترتیب داده. خب برای اروپا اگر جاب آفر بگیریم و کارفرما کار مهاجرت ما رو انجام بده، دیگه ریسک ویزا شدن در هر حال هست، اما خیلی کمتر میشه. وقتی که شما ساپورت کارفرما رو داری، شانستون خیلی میره بالاتر. واسه همه کشورها اینجوری نیست که کارفرما کارتون رو انجام بده. مثلا فنلاند و حالا من اگه الان درست حضور کشورها زیاده، چند تا کشور هستن که اصلا خود کارفرما براتون پرونده رو سابمیت میکنه از اون طرف. شما خیلی فقط باید مدارک و تحویل کارفرما بدین، ولی بعضی‌ها نه، خودشون هم باید از این ور اقدام بکنین. خیلی شانس ویزا گرفتن بالاتره، ولی نه، باز اینجوری نیستش که بگین دیگه ریسک نداریم. همیشه تو کشور ما و دنیای امروز یه فورس ماژوری پیش میاد، یه آگیزی واسه اون باید باز بذاریم. خب فکر کنم که ما 1 دقیقه دیگه بیشتر فرصت نداریم.
من این سوال آخری که پرسیدین رو بخوام جواب بدم، نظر شخصی میشه. فکر میکنم این سوال من جواب ندم بهتره. من ترجیحاتم، مایندستی که نسبت چیزی که از زندگی میخواین، این که مثلا میخواین چجوری باشه، خیلی اثر میذاره روی این. نمیشه گفت چه کشوری خوبه چه کشوری بده، بستگی داره چی برای شما مهم باشه. فکر میکنم اولین قدم اینه که با خودتون رو راست باشین، ببینید چرا میخواین مهاجرت بکنین و چی خیلی براتون مهمه. چون تو مهاجرت مسیری که شما در حال دارین بها میدین، بهای دوری از خانواده، بهای غربت، بهای از صفر شروع کردن، همه این داستان ها. باید چیزی رو پیدا بکنین که معنی بده به تحمل کردن این سختی و براتون بیارزه که بخواین این کارو بکنین. و این اتفاقی که شخصی میفته، من نمیتونم بگم. سوال آخرم بگم و دیگه ما بحث امشب رو تموم بکنیم. سوال آخر کدوم بود؟ چند تا چیز پایین‌تر اومد. کارفرماها برای سابمیت کردن، بستگی به کارفرما داره. بعضی از یعنی اگر واقعی باشه اصولا جاب آفر، یعنی شما یک کارفرمایی پیدا کرده باشین، خیلی از کشورها مدلشون این مدلیه که اصلا حتی هزینه اپلیکیشن فی شما رو کارفرما باید بده. خیلی از کشورهای اروپایی اینطوری هستن. اما خیلی از شرکت‌های مهاجرتی که کار میکنن متأسفانه جاب آفرهای سوری میدن و به خاطر همین شما باید خودتون یه هزینه‌ای بکنین، یه جاب آفر سوری بگیرین، بعد برین اونجا کار پیدا بکنین. اینم نکته خوبیه. حواستون باشه اگر دارین با شرکت کاریابی، شرکت مهاجرتی، وکیل، هر کسی کار میکنین، حتما اینو چک بکنین که جاب آفر سوری به شما میده یا جاب آفر واقعی به شما میده. نمیگم جاب آفر سوری بده واسه کسی که هدفش اینه که فقط مثلا بخواد بره و توانایی مالیشو داره که از پس هزینه‌های زندگیش اونجا بر بیاد تا موقعی که یه کار پیدا بکنه. جاب آفر سوری هم ممکنه یه گزینه باشه. اما خب اگر شما دارین روی این حساب میکنین که از لحظه‌ای که میرسین اونجا اندازه مثلا یه ماه 2 ماه بیشتر پول ندارین، میخواین پول کاره رو در بیارین که زندگی بکنین، حتما چک بکنین که جاب آفر واقعی باشه. و خب گرفتن جاب آفر واقعی معمولا سخت‌تره، یا شاید اگه بخواین از طریق شرکت‌ها بگیرین هزینه بیشتری بگیرن. انگلیس به ایرانی‌ها ویزا نمیده. نه، حالت کلی نمیشه چیزی گفت. همه چی اگر نمیداد که اصلا تو سایتش اعلام میکردش که نخواین بگیرین یا اصلا میبست در سفارتشو هست. ولی بعضی ویزاها شانس بیشتری دارن ایرانی‌ها، بعضی‌ها شانس کمتری دارن و اصولا یه خورده متاسفانه برای ایرانی‌ها همه چیز سخت‌تره دیگه. ولی خب خوشبختانه ما هم خیلی پوسکلفتر و پیگیرتر از خیلی جاهای دیگه هستیم و میتونیم یه راهی پیدا بکنیم. انشالله که جمع امروز براتون مفید بوده باشه و ما حالا باز هم انشالله از این سری وبینارها خواهیم داشت و خصوصا حالا اگر براتون مهم است کشورهای مختلف رو بررسی بکنین، ما یه سری وبینارهایی رو شروع کردیم به اسم آسمان، آیا آسمان هر کجا آیا همین رنگ است، که شرایط کشورهای مختلف رو صحبت بکنیم با افرادی که اون کشور هستن و بازش بکنیم. مثلا یه وبیناری ما این هفته داشتیم راجع به عمان صحبت کردیم با یه عزیزی که اونجا هستن، یا حالا موضوعات کشورهای مختلف رو خواهیم داشت. کانال یوتیوب ما رو چک بکنید، سایت ای سمینار رو چک بکنید. ما ضبط شده هاش رو میذاریم رو یوتیوب یا پیج های مختلفمون. شاید شنیدن از زبون آدم هایی که اونجا هستن یه خورده کمک بکنه ما تو خودمون پیدا بکنیم که چی برامون اوکی هست و چی برامون اوکی نیست. و انشالله که موفق باشین تو مسیرتون. یه وبینار دیگه هم ما داریم که به نظرم خیلی خوبه که بدونین اگر تو این فرآیند مهاجرت هستین. هفته آینده چهارشنبه تو همین سایت ای سمینار هست، راجع به قراردادهای مهاجرتی ما داریم. اگر تو فرآیند قرارداد بستن با وکیلی، شرکت مهاجرتی، هر چیزی هستین، حتما به این نکته توجه بکنین که نکات خوبی رو اونجا عزیزان مطرح میکنن، بحث حقوقی که هست، که مسیرتون نرمتر پیش بره و درگیر این کلاهبرداری و داستان‌های مختلف نشین. ممنون از همراهیتون. ان شاءالله براتون مفید بوده باشه. ما رو فالو بکنین جاهای مختلف، ما میذاریم بازم از این صحبت‌ها و در خدمتتون هستیم. اگر خوشحال میشیم بتونیم تو هر مسیری بهتون کمک بکنیم.